صدای منو دارین؟ خب ام، موضوع ارائه که تغییر نکرد، چون قرار بود 4-5 نفر این هفته ارائه بدن، اون هفته نشد ارائه بدن و هفته بعد حالا موضوع در مورد بحث ماشین لرنینگ و این است. خب کیا میخواستن این هفته ارائه بدن که بهشون دسترسی بدم؟ آقای یاوری، سباییان، آقای مهرانپور، آقای نعیمی و طالب علم. شما میخواین ارائه بدین؟ سلام نوشتین یا نه؟ اوکی. باشه، دستتون رو بالا نگیرین، من بهتون دسترسی شیر میدم. آرش، من الان به همتون دسترسی میدم، هر کی دوست داشت حالا زودتر یا در حال ارائهش انجام. و آقای یاوری هم بود. خب الان هر 4 نفرتون دسترسی دارید، اگه به هر حال دوست دارید، هر کی دوست داره میتونه زودتر ارائه بده. بچه ها، من مشخص کنم کی ارائه بده. به شروع کنید، یکیتون شروع کن. خب آقای مهرانپور بفرمایید. سلام، صداتون میاد، فقط خب نویز داره. نویز الان بهتر شد. یه خورده بهتر. اوکی، من الان فکر کنم صدامو قطع کنم باز بهتر بشه. بفهم. خب به نام خدا، موضوع هوش مصنوعی است. اول تعریف هوش مصنوعی بررسی می‌کنیم. هوش مصنوعی همون Artificial Intelligence که به طور خلاصه AI خونده میشه، یه شاخه از علوم کامپیوتره که در برگیرنده تمام فرآیندهایی هستش که به شبیه سازی هوش انسان و روی کامپیوتر و دستگاه‌هایی که توسط کامپیوتر کنترل میشه میپردازه. اهداف هوش مصنوعی چه چیزایی هستش؟ توانایی استدلال کردن داشته باشه یا همون ریزنینگ، ایجاد درخت دانش که منظور از استفاده از دانش‌های قبلی برای حل مسائل جدید، یعنی بتونه از دانش‌هایی که
برای مسائلی که حل کرده داره برای مسائل جدید هم استفاده بکنه، توانایی برنامه‌ریزی و تعیین استراتژی رو داشته باشه، توانایی یادگیری داشته باشه، پردازش زبان طبیعی همون NLP داشته باشه و در آخر درک محیط پیرامون هستش که بزرگترین هدف متخصصان هوش مصنوعی نیز دستیابی هوش عمومی همون جنرال AI هستش که توانایی همه کارهای بالا رو داره و خیلی هم هوشمند و قوی هستش. الگوریتم مهمترین مفهوم در AI همون هوش مصنوعی الگوریتم هستن. الگوریتم ها فرمول‌های ریاضی هستش که یک کامپیوتر معمولی رو قادر می‌سازه به صورت هوشمندانه به حل مسائل بپردازه. الگوریتم در واقع کامپیوتر قادر می‌کنن که به صورت مستقل چیزها رو یاد بگیرن. حالا مفاهیمی که داخل هوش مصنوعی کاربرد دارن و تعریفی ازشون میگیم. اولی یادگیری ماشین هستش. یادگیری ماشین همون هوش مصنوعی نیستش، بلکه یک جزئی از همون هوش مصنوعی به حساب میاد ولی موضوعات زیادی یکسانی با یکدیگر داره. الگوریتم ماشین با دیدن مجموعی از داده‌ها میتونه به یک هوش نسبی برسه. برای مثال میتونیم تعدادی عکس گربه به اون نشون بدیم و حالا الگوریتم ماشین که با استفاده از الگوریتم یادگیری ماشین میفهمه که تا عکس دیگر رو تشخیص بده که گربه هستن یا نه. بعدی شبکه عصبی هستش. اگه بخوایم الگوریتم‌های AI رو خیلی با دقت‌تر و درستی بالاتری داشته باشیم باید از شبکه عصبی استفاده بکنیم. شبکه عصبی خیلی شبیه به سیستم عصبی انسان هستش. یک شبکه عصبی با شکستن داده‌ها کامپیوتر رو قادر می‌سازه تا مسائل پیچیده رو حل کنه. بعدی یادگیری عمیق یا دیپ لرنینگ هستش که جزئی از خانواده یادگیری ماشین هستش که روش‌های تمرکز داره که بر روش‌های شبکه‌های عصبی تمرکز داره. یادگیری عمیق تکنولوژی اصلی ساخت خودران هم هستش که این توانایی رو به اونا میده که تابلوها رو شناسایی کنن یا تیر برق از انسان تشخیص دهن و همچنین در رابط کاوری‌های صوتی تلفن‌های همراه مثل بیکسبی یا سیری هم استفاده میشه. گزینه بعدی پردازش زبان طبیعی همون NLP یا Natural Language Processing هست. پردازش زبان طبیعی همون به اختصار NLP یکی از شاخه‌های هوش مصنوعیه که تعامل بین رایانه و انسان از طریق زبان طبیعی امکان پذیر میکنه. هدف NLP خواندن، رمزگشایی و فهم زبان انسانی هستش. بیشتر روش‌های پردازش طبیعی برای استخراج از زبان طبیعی مبتنی بر تکنیک‌های یادگیری ماشین همون الگوریتم‌های یادگیری ماشین هستش. گزینه بعدی یادگیری تقویتی یا reinforcement learning هست. نوع یادگیری هوش مصنوعی همون AI و انسان خیلی به یکدیگر نزدیک هستش. یکی از راه‌های آموزش به کامپیوتر استفاده از یادگیری تقویتیه که در این روش ما یک سری هدفی که به صورت کامل معانی خاصی نداره رو به اون میدیم. برای مثال به رایانه میگوییم که جواب رو پیدا کن یا بهره‌وری رو بالا ببر. این اهداف معنی خاصی ندارن. پس از آن که رایانه به هدفی دست و نتیجه پیدا کرد اون رو در اختیار ما قرار میده و یک فیدبکی از ما میگیره و نسبت به اون فیدبک خودش رو اصلاح میکنه و هرچی بگذره نتیجه بهتری به اون میده. گزینه بعدی یادگیری با ناظر یا سوپروایزد لرنینگ هست که در یادگیری با ناظر ما یک سری سوال جواب‌ها به رایانه میدیم و رایانه با استفاده از الگوریتم یادگیری ماشین روابط بین سوال‌ها و خروجی‌ها رو پیدا میکنه و سپس اگه سوال‌های جدیدی به رایانه بدیم و اما اگه جواب اون رو ندادیم به همین روش جواب‌ها رو پیش بینی میکنه برای ما. گزینه بعدی انتقال یادگیری ترانسفر لرنینگ هست. اگه فرض کنیم که ما یک
سیستم یا مدلی ساختیم که بتونه خودرو سواری رو در درون عکس ها تشخیص بده، آیا میتونه وجود تراکتور، اتوبوس یا کامپیوتر در همون عکس تشخیص بده؟ این موضوع برمیگرده به انتقال یادگیری. در واقع میخوایم با مدل‌ها و دانش‌هایی که داریم به سوالات جدید هم پاسخ بده. گزینه بعدی یادگیری بدون ناظر یا unsupervised learning هست که ما دیگه با مثل یادگیری با ناظر با ورودی و خروجی سر کار نداریم، بلکه یک مقدار داده خیلی بزرگی داریم و میخوایم الگوی بین این داده ها رو به دست بیاریم که از طریق یادگیری بدون ناظر استفاده میکنیم. سطوح هوش مصنوعی چیست و چه سطوحی داره؟ به طور کلی 3 سطح برای هوش مصنوعی تعریف شده. یک، هوش مصنوعی ضعیف یا ANI یا همون Artificial Narrow Intelligence هست. دو، هوش مصنوعی عمومی AGI یا همون Artificial General Intelligence. هوش مصنوعی سه، هوش مصنوعی سوپر یا همون Artificial Super Intelligence. هوش مصنوعی ضعیف. تقریبا تمام سیستم‌های هوش مصنوعی که تا به امروز توسعه داده شده هوش مصنوعی ضعیف هستن. در واقع در این سطح از هوش مصنوعی ماشین‌ها تنها قادر به انجام امور مشخص هستن و هوشمندی محدودی دارن و خیلی قوی نیستن هوشمندیشون. هوش مصنوعی عمومی. هوش مصنوعی از نظر هوشی هوش خیلی بالایی دارن که ولی توانایی تصمیم گیری به شکل مستقل رو ندارن. بشر تا کنون به چنین هوش مصنوعی دست نیافته. گزینه آخر هوش مصنوعی سوپر هست که این هوش مصنوعی آنقدر قوی هستش که میتونه برای انسان حتی چیره بشه. این از هوش مصنوعی تنها در تئوری باقی مونده و هیچ پیشرفتی نداشته. هوش مصنوعی چه کاربردی داره؟ کاربردهای هوش مصنوعی که در زمینه‌های مختلف هست. هوش مصنوعی در وسایل خودران مانند خودرو یا حتی پهپادها، تشخیص‌های پزشکی، اثبات قضیه‌های ریاضی، بازی کردن که مثل شطرنج و حالا بازی دیگه، موتورهای جستجوگر مثل گوگل و خیلی چیزای دیگه، دستیارهای صوتی مثل سیری، الکسا، گوگل و غیره، پردازش تصویر، فیلتر کردن پیام‌های اسمن، پیشبینی تأخیر پرواز، تارگت کردن مخاطب مناسب برای نشان دادن تبلیغات که در مارکتینگ خیلی استفاده میشه، ذخیره‌سازی انرژی، دیپفیک که همون ساخت ویدیوهای غیر واقعی هستش. خب ما در اینجا هوش مصنوعی در چند صنعت به صورت مختصر خلاصه میگیم. اولی هوش مصنوعی در پزشکی هستش. هوش مصنوعی در پزشکی معمولا برای دسته‌بندی یا همون کلاسیفیکیشن استفاده میشه. به عنوان مثال می‌خواهیم ارزیابی اولیه CT اسکن برای تشخیص بیماری کرونا رو خودکار کنیم، یا می‌خواهیم بدونیم چه بیمارانی سلامتی عمومی جامعه رو در معرض خطر قرار میدن، یا به عنوان مثال دیگه هم میتونیم با استفاده از هوش مصنوعی میزان دوز بهینه و خوب برای استفاده دارو رو تعیین کنیم و در هزینه‌های سنگین خیلی صرفه جویی کنیم. هوش مصنوعی در حمل و نقل. در سال 2016 بیشتر 30 شرکت مختلف در پی ساخت خودروی خودران بودند که اپل، تسلا و گوگل چند تا از شرکت‌های فعال در این زمینه هستند. یک خودرو خودران سیستم بسیار پیچیده‌ای داره و متشکل از قسمت‌های مختلف هستش، برای مثال تغییر لاین، سیستم ترمز و نقشه و غیره. علاوه خودروهای خودران در صنعت گردشگری هم خیلی کاربردهای زیادی داره. مورد بعدی هوش مصنوعی در مارکتینگ هست. با استفاده از دیتاهای مربوط به رفتار کاربران در سایت‌ها هوش مصنوعی میتونه رفتارهای آینده آنها رو پیش بینی بکنه و به این صورت پیشنهادهایی برای ترغیب آنها برای خرید محصول رو ارائه بده. همچنین در برگزاری کمپین‌های مارکتینگ هم میتونه با بین‌سازی با استفاده از هوش مصنوعی و بین‌سازی اون کمپین هزینه آن رو خیلی کاهش بده. هوش مصنوعی در حد سایبری هم
مورد استفاده قرار میگیره که برای پیشبینی حمله استفاده میشه که در اینجا نیاوردم. شرکت‌هایی که از تکنولوژی هوش مصنوعی استفاده میکنن. خب فیسبوک یک تکنولوژی هوش مصنوعی و تشخیص محتوای تصاویری بهره میبره. همیشه خبررسان فیسبوک نیز با کمک هوش مصنوعی برای هر کاربر به صورت شخصی سازی شده عمل میکنه که یکی از پیچیده‌ترین کاربردهای هوش مصنوعی در شبکه اجتماعی هستش. موتور پیشبینی فیسبوک در هر ثانیه 6 میلیون پیشبینی انجام میده. بعدی اپل هست که اپل از هوش مصنوعی بر تشخیص اثر انگشت و چهره صابون دستگاه خود برای امنیت اون استفاده میکنه. همین. استاد ارائه من به پایان رسید. اوکی، بسیار عالی. بچه ها از آقای مهرانپور سوالی داریم؟ اوکی، خب نفر بعدی ارائه بده. سلام استاد، صدای من رو داریم؟ بله بله، آقای یاوری. خیلی استاد صداتون اکو میشه، حالا شاید من موقع ارائه شما الان وایسم و قطع میشه. خب من یه لحظه این فایلم رو اینجا شیر کنم. خب تا این لحظه که دوستان مختلفی اومدن ارائه دادن تو زمینه هوش مصنوعی، همشون پایه‌ای یا تو زمینه‌های دیگه مثلا اقتصادی یا تو کاربردهای رسمی و جامعه‌ای شکلی بوده. من امروز اومدم حالا تشکر کنم از آقای اشکان مهرانپور که یه ارائه خیلی کامل داشتن، یعنی پایه‌ای بود، خیلی خوب بود. حالا بر اساس اون من دیگه اومدم ارائه هوش مصنوعی رو بردم توی یک صنعت بازیسازی کامپیوتری. این عنوان رو انتخاب کردم، گفتم شاید برای دوستان هم جذاب باشه دیگه، یه تنوعی هم بشه که مباحث تکراری نباشه، دقیقا زننده نباشه برای آخرین جلسه. همونطور که اینجا میبینید 10 تا مورد رو قرار دادم و یکی که اینا رو شروع میکنم به ارائه دادن. خب مورد اول اینه که برای بار هزارم تعریف هوش مصنوعی، حالا از منم بپذیریم. هوش مصنوعی توی تعریف ساده میشه گفت که کامپیوتری که قادر به انجام نوعی از کارهای فکری باشه، همونطور که انسان یا حیوانات قادر به انجام اون هستن. و اینکه یه تعریف دیگه میشه گفت که در عمل ما تو در حال حاضر میتونیم کامپیوترها رو طوری برنامه‌ریزی کنیم که توانایی‌های فوق بشری داشته باشن تو حل بسیاری از مشکلات. مثلا شما تو زمینه حساب کردن رو بگید، اندک تعدادی رو پیش میاد که مثلا ببینید از استعداد ویژه‌ای برخوردارن که مثلا میتونن عین ماشین حساب محاسبه‌های خیلی بزرگ رو پردازش کنن و سریعا جواب بدن. اندک تعدادی فقط پیش میاد. اما شما هر کامپیوتری رو در نظر بگیرید میبینید که اصلا فوق‌العاده سریع، همشون یکسانن که میتونن به سرعت پردازش کنن و حساب کنن. هرچند که خب چیزهایی هم وجود داره که رایانه‌ها هنوز تو اونها چندان خوب نیستن، مثل شناسایی چهره‌های آشنا یا صحبت کردن با زبان طبیعی. منظورم از صحبت کردن با زبان طبیعی چیه؟ اگه خاطرتون باشه توی هنرستان توی درس دانشفنی یه مباحثی رو ما خب
در واقع پاس کردیم این بود که یک نفر رو به عنوان تستر می‌نشونن روی صندلی و قراره با 2 نفر صحبت کنه. یک نفر مثلا A، یک نفر هم B. یکی سیستم هوش مصنوعی، یکم انسان واقعی. اگه انسان نتونه تشخیص بده که کدومشون هوش مصنوعی و کدوم انسان واقعیه، در این زمان متوجه میشن که خب نتایج آزمایش فیلور میشه، چون نتونسته هنوز هوش مصنوعی به اون سطح از تکامل و پیشرفت برسه که بتونه مثلا انسان‌ها رو گول بزنه با صحبت کردن با زبان طبیعی، یعنی تقلیدی که به طور کامل از انسان میشه. و در غیر این صورت اگه موفق بشه که خب اون وقت میشه گفت که هوش مصنوعی به در واقع بالاترین سطح از هوشمندی و تکامل رسیده. یه مورد دیگه هم که هست، تصمیم گیری تو انجام یک کار درست و خلاقیت هم هست که هنوز تو اینها رایانه‌ها هنوز نتونستن به سطح خوبی برسن. مورد بعدی که در واقع شماره 2 هست، 3 تا انگیزه اصلی محققان تو دانشگاهه. حالا متاسفانه تو دانشگاه ایران آنچنان مورد توجه واقع نمیشه، ولی تو دانشگاه‌های مثلا خارج از کشور که من نگاه کردم، محققان توی دانشگاه تو زمینه هوش مصنوعی 3 تا انگیزه خیلی مهمی دارن. یکی از انگیزه‌هاشون فلسفی. انگیزه فلسفی منظورشون چیه؟ اینکه بیان نرم افزارهایی رو بسازن که مدل سازی کنه نحوه کارکرد تفکر، یعنی یک تفکر انسانی رو بیان با استفاده از یه ساختن نرم افزار مدل سازی کنه. بر چه اساسی حالا این نحوه کارکرد تفکر؟ بر اساس درک ماهیت فکری و ماهیت هوشه. یعنی اون نرم افزار باید بفهمه که ماهیت فکر چیه، ماهیت هوش چیه. انگیزه بعدشون روانشناسی، اینکه مکانیک مغز انسان رو درک کنه و همینطور به همراه اون فرایندهای ذهنی شو، یعنی یک تقلید و یک شبیه سازی از مغز انسان و فرایندهای ذهنی. مثلا شما تو فیلم هایی که توی تلویزیون ها پخش میشه، مثلا از آینده های پیشرفته داره نشون میده، ربات هایی رو میبینیم که حرف میزنن، احساس دارن، میبینن. در واقع منظور از این که مکانیک مغز انسان و فرآیندهای ذهنی رو بخوان شبیه سازی کنن، مثلا چشمای اون ربات در واقع خب توسط یک دوربین هایی ساخته شده دیگه، لنز داره، ولی عملکردش همانند ذهن انسانه. یعنی مثل نبیه چشم انسان، نوری که به محیط میخوره بازتاب میشه به درون لنز، پردازش میشه، عکس میشه به داخل مغز و مغز اونها رو پردازش میکنه و میگه که مثلا شما داخل یک خانه هستین، داخل یک اتاق هستین. منظورش اینه. یکی از انگیزه هم تو شاخه مهندسی، یعنی الگوریتم هایی رو بسازن برای انجام کارهای شبیه به انسان. یعنی الگوریتم هایی که قراره برای این مورد در نظر بگیرن که با آنها رو ارائه بدن، توسعه بدن، بتونه کارهای بیشتر از اینهایی که در واقع تو امروز دیده میشه شبیه به انسان انجام بده. مورد بعدی یعنی شماره 3، 2 نوع رایج و پرکاربرد هوش مصنوعی تو صنعت بازی کامپیوتریه. این 2 نوع رایج، یکیشون هوش مصنوعی رویدادگر است و یکیشون هم هوش مصنوعی هدفگر است. حالا هر کدوم از اینها چی هست؟ هوش مصنوعی رویدادگرا، این نوع هوش معمول‌ترین نوع هوش مصنوعیه. رویداد میتونه شامل هر چیزی اهم از مثلا اتفاقات بازی یا مجموعه دستوراتی باشه که ما که به عنوان پلیر یک بازی هستیم به شخص مجاز خودمون بریم. در واقع بر اساس هر رویدادی که توی بازی انجام میشه یه واکنش هوشمندانه نیز روی میده. به عنوان مثلا بخوام بزنم که مثلا بازی کانتر، دشمن شما نسبت به صداتون حساسه و صدای دویدن شما رو هم میشنوه. به همین دلیل یا با آهستگی پنهان میشه یا برمیگرده یا از راه دیگه به سمت شما میاد و شما غافلگیر میکنه و شلیک میکنه. هوش مصنوعی هدفگرا که مورد دومش بود، این هوش مصنوعی از هوش مصنوعی رویدادگرا کاملا مستقله. ولی خب این هوش مصنوعی رویدادگرا میتونه تو طراحی یه بازی هدفهای موتور هوش مصنوعی هدفگرا رو هم تامین کنه. این هوش مصنوعی هدف با ارزش بیشتر رو انتخاب میکنه و اون رو با تقسیم به زیر هدفهای کوچکتر پردازش میکنه. یعنی چه جوری؟ به عنوان مثلا همین بازی کانتر رو میگم، زمانی که کامپیوتر شما هم کنترل هم‌تیمیاتون رو و هم کنترل دشمنانتون رو به عهده داره، دقت کرده باشین وقتی با هم‌تیمیاتون به سوی دشمناتون
تیراندازی میکنین، اونها هم بیشتر به سمت شما شلیک میکنن تا دیگر هم تیمیاتون. چرا؟ چون بازی از شما هدفهایی رو خواسته، مثلا آزاد کردن گروگان ها یا خنثی کردن خب اینها به هر حال به عنوان یه ایونت هایی هست، یه چالش هایی هست که شما باید کامل کنید. پس یک امتیازی رو کسب میکنید، پس هدف شما، ارزش شما بالاتر. به همین دلیل اونها میان شما رو بیشتر مورد هدف قرار میدن، چون شما پلیر اصلی هستین و ارزشتون برای اونها بیشتره و اونها تشخیص میدن. به همین دلیل این نوع رو بهش میگن هوش مصنوعی هدفگرا. مورد بعدی، مورد 4، هوش مصنوعی تو بازی ویدیویی به چه الگوریتمایی اطلاق میشه؟ هوش مصنوعی در واقع تو بازی ویدیویی به الگوریتم‌های اطلاق میشه که خب رفتار عامل‌ها که در واقع برای ایجاد یه تعاملات معنیداری بین من پلیر و سیستمم طراحی میشه رو کنترل میکنه. روشن شکل هوش مصنوعی توی بازی ویدیویی کنترل دشمنان کامپیوتری شماست که با تقلید از رفتار انسان، یعنی تقلید از رفتار ما برای رقابت با بازیکن عمل میکنه. هوش مصنوعی تو بیشتر بازی مدرن که مورد 5 رو الان در واقع دارم میگم، مورد 5 هم که گفتم، مورد 6 هست. هوش مصنوعی تو بازی مدرن امروزی که شما دارین میبینید 3 تا نیاز اساسی رو برطرف میکنه. یعنی تمام سازنده امروزی روی این موردها خیلی دقت میکنن، سعی میکنن که توسعه بدن و بیشتر واقع گرایانه تر بکنن و گیم پلی ها رو هم بر این اساس جذاب تر میکنن. خب این 3 نیاز اساسی که قراره برطرف بشه اینا هست. یکی توانایی حرکت شخصیت هست. توانایی حرکت شخصیت ها شما دقت کنید، مثلا برید سرچ بزنید که مثلا سری نسخه های بازی های مثلا کانتر یا مثلا بازی دیگه ای که مثلا شوتینگ هستن، شما خودتون بهتر میشناسین، گیمر هستین، شما میبینید هم ظاهری کاراکترها خیلی تغییر کرده و واقعی تر شده و همینطور حرکت کردن اونها. مثلا به عنوان مثال من حالا یکی از بازی که آشنایی دارم رزیدنت اویل، من سری رزیدنت اویل رو که مقایسه کردم با هم میبینم که رزیدنت اویل های امروزی چقدر کاراکترشون واقعی تر و بهتر حرکت میکنن، یعنی واقعا انگار یک کاراکتر انسانی واقعی تو داخل صفحه ما، حالا چه اول شخص چه سوم شخص. مورد بعدی توانایی تصمیم گیری در مورد مکان حرکته. مثلا به عنوان مثال بازی رینبو سیکس سیج که قطعا همتون آشنایی دارین باهاش، توانایی تصمیم گیریش توی هوش مصنوعی این بازی خیلی خوبه. به عنوان مثلا شما قسمت تروریست هانتی که میرید، مثلا وارد یه محدوده میشید و اون درهای چوبی، حالا انگلیسیش که بریکیت هست، اونا رو مثلا یک بار نایف میکنید، مثلا یکی از بات ها متوجه میشه و تغییر مکان میده و میاد مثلا پشت میز قایم میشه و به سمت شما شلیک میکنه. این توانایی تصمیم گیری در مورد مکان حرکت منظورش اینکه هوش مصنوعی تشخیص بده چه موقع و چه گونه مناسبه و به کجا باید پناه ببره و به چه مکانی حرکت کنه. مورد سوم توانایی تفکر تاکتیکی استراتژیکی. این مورد هم خیلی جالبه. منظورش اینه که مثلا فرض کنید یک بازی ساخته، شما با بات‌ها رقابت میکنید و شما از سبک بازی اون بات‌ها تعجب میکنید که در واقع عین شما دارن با استراتژیک ها و تاکتیک های شما رو در هر راند بازی که شما با اونها بازی میکنید میجنگید، اونها یاد میگیرن، ذخیره میکنن و میان تو موقعیت های مناسب یک انتخاب مناسب نسبت به موقعیت رو میکنن و شما رو کاملا غافلگیر میکنن. این در اون زمینه در واقع میگم. مورد هفتم دقت و تمرکز هوش مصنوعی که میگه دقت و تمرکز هوش مصنوعی بیشتر در بازی ویدیو روی چه مواردی، یعنی هوش مصنوعی به چه چیزهایی در واقع خیلی اهمیت میده. از جمله مواردی که هوش مصنوعی امروزه توی اونها خیلی تمرکز میکنه اینه که مثلا در واقع تو زمینه صنعت بازی میگم، اینه که بفهمه چگونه و کجا شخصیت‌هاش حرکت بده. همینطور یک فکر و تفکر هماهنگ و یا حتی میتونه متضاد با استفاده از تصمیم‌گیری‌های استراتژیک یا فنی داشته باشه و حتی اونها رو توسعه بده. روی این موارد خیلی دقت و تمرکز میکنه. تو گیم پلی بازی‌ها حالا این اتفاقات چه زمانی رخ میده، اینکه بفهمه چگونه و کجا شخصیت‌هاش حرکت بده، چه موقع تفکر بکنه، چه موقع از تصمیم‌گیری‌اش استفاده بکنه. زمانی این اتفاقات میفته که هوش مصنوعی که اطلاعات
معلوماتی رو از فضا یا جهان اون بازی دریافت کرده باشه که بعد از اون بتونه استراتژی‌ها، حرکات و تصمیم‌گیری‌ها رو روی پردازنده انجام بده. حالا توی این قسمت پیش میاد اینکه برای هر موقعیتی در واقع چه نوع واکنش‌سازی بکنه این هوش مصنوعی. این هوش مصنوعی حالا مثلا تو هر موقعیت مختلفی که قرار گرفته لازمه که چه واکنش متناسب با موقعیت رو انجام بده. محققان اومدن چند تا مفهوم رو در قالب یه طیف تعریف قرار دادن که به این صورت در یک سوی طیف گفتن نوعی از هوش مصنوعی وجود داره که به دنبال شکست دادن شماست یا تقلید از شماست، یعنی یا شما رو کاملا مورد هدف قرار میده یا اینکه میاد از حرکات و استراتژیک و تاکتیک های مبارزه‌ای شما تقلید میکنه. هوش مصنوعی توی بازی استراتژی تک نفره سعی میکنه که بیشتر تاکتیک ها و استراتژیک های شبیه سازی شده، یعنی میاد از شما یاد میگیره و اونها رو شبیه سازی میکنه، اونها رو استفاده میکنه و باید بتونه که از بین این همه تاکتیک های مختلفی که حالا از شما یاد گرفته، تقلید کرده و به حافظه سپرده، بتونه برای پیروزی تو بازی استفاده کنه و انتخاب درست رو بکنه نسبت به موقعیتی که در اون هست. در واقع این مورد مربوط میشه به چالش های هوش مصنوعی، یعنی این مورد هوش مصنوعی رو به چالش کشیده که چگونه شبیه سازی کنه و کی و کجا استفاده کنه از این همه یادگیری که حالا تقلید میکنه از سبک بازی ما. در سوی دیگر یه طیف تعریفی دیگه از هوش مصنوعی وجود داره که در واقع به منظور ایجاد یک تجربه سرگرم کننده و چالش برانگیزه برای بازیکن. تو اینجا خب در اینجا با داشتن اهداف خاص خود در واقع میاد از بازیکن انسانی مجزا و متمایز قرار میگیره. بازیکن تو این بازی ها به عنوان بخشی از محیط بازی با هوش مصنوعی بازی درگیر میشه. هوش مصنوعی بازی اهداف متفاوتی نسبت به بازیکن داره و ممکنه تاکتیک ها و یا استراتژی های مختلفی رو استفاده کنه. دغدغه تو این نوع هوش مصنوعی ها در مورد این مسئله است که آیا بازیکن به چالش کشیده میشه و یا آیا از اون لذت میبره یا خیر. به عنوان مثلا در مورد این میتونم بازی رزیدنت اویل 7 رو بگم. رزیدنت اویل 7 این بازی هوش مصنوعیش به این جور بود که مثلا انگار یه خورایی بالا سرتون قرار داره و منتظره که شما مثلا به نقاط مختلف مپتون برید، در رو باز کنید، کلید بردارید یا مثلا یه جایی رو کشف کنید. بر اساس کاری که انجام میدید اون هوش مصنوعی میاد تسکایی رو فعال میکنه و میاد با یه استراتژی‌های مختلفی با شما رو در رو میشه و شما رو غافلگیر میکنه. رزیدنت اویل 7 هوش مصنوعیش در واقع از این مورده که معمولا هم دغدغه سازنده همین بازی اینه که بازیکن به چالش کشیده میشه، بازیکن هیجان و ترس استرس برمیداره، از اون لذت میبره یا نه. مورد بعدی چند تا موردی که با هم گفتم. مورد بعدی در موقع میشه انواع تکنیک‌های مورد استفاده برای ایجاد هوش مصنوعی تو بازی. این مورد یکم طولانیه ولی من خب مواردی که مهم هست حالا انتخاب کردم و توضیح میدم. تکنیک‌های مورد استفاده برای ایجاد هوش مصنوعی چند تا. برخی از تکنیک‌های استاندارد برای ایجاد هوش مصنوعی توسعه یافته هستند و یا به تدریج اصلاح شدن. به عنوان مثال تکنیک اصلی هوش مصنوعی تو بازی مبتنی بر حرکت کاراکترهای غیر بازیکن NPC. پس یکی از تکنیک‌های اصلی هوش مصنوعی تو بازی اینه که مبتنی بر حرکت کاراکترهای غیر بازیکنه و یا عامل هاست، بهش میگن NPC. از جمله این موارد میشه گفت تعیین مسیرهای بهینه و با الگوریتم‌های مسیریابی. تکنیک اصلی دیگه تصمیم گیری با استفاده از ماشین‌های حالت متناهی و درخت تصمیم گیری. این تکنیک‌های اصلی بیشتر برای اجرای حرکت استراتژیک و تاکتیکی و همینطور تصمیم گیری توسعه یافته استفاده میشه. سرانجام یه نوع دیگه از هوش مصنوعی تو بازی ویدیویی وجود داره که با استفاده از شبکه‌های عصبی مصنوعی نورون‌ها، این هم خاطرتون باشه توی هنرستان خوندیم. یه نوع دیگه‌ش هم همین استفاده از شبکه‌های عصبی مصنوعی، اما به همراه ترکیبی از تکنیک‌ها که در طی گیم پلی هم عمل یادگیری رو داره، حالا چه از سمت شما چه از عمل خطایی که انجام میده، شکستایی که از شما میخوره، و همینطور پیاده سازی داره، یعنی هم یاد میگیره یه استراتژیکی رو پیاده میکنه، یاد میگیره پیاده میکنه.
توی استفاده از هوش مصنوعی تو بازی ویدیویی یک مورد دیگه هم هست که این مورد یک عیب خیلی مهمی داره که برجسته شده. این مورد اسمش هست رفتارهای جستجوگرانه و یا فرار کننده. وقتی یه شخصیتی از برخی از اهداف دوری میکنه، یعنی فرار میکنه و یا برخی از اهداف رو جستجو میکنه، این الگوریتم برای این مورد استفاده میشه. اما این الگوریتم عیبش چیه؟ الگوریتم های جستجوگرانه با نزدیک شدن کاراکتر به هدف برای اینکه یک حرکت واقع گرایانه بتونن ایجاد کنن و بروز بدن، سرعتشون به شدت کاهش پیدا میکنه و همین دلیل بازی‌هایی که از این الگوریتم استفاده کردن نمرات خوبی رو توی هوش مصنوعی کسب نکردن، چون این بزرگترین عیب این الگوریتمه. علاوه بر این هوش مصنوعی یک تکنیک دیگه هم استفاده میکنه. یعنی چی؟ شبیه سازی جمعیت داره، یک جمعیت رو شبیه سازی میکنه. توی این مورد طراحان و هنرمندان میتونن پاسخهای مختلف عامل‌ها رو در یک جمعیت به یک رویداد مشابه تنظیم کنن. برخی از شخصیت‌ها هم ممکنه که یک انیمیشنی رو اجرا کنن در حالی که دیگران مثلا حیرت زده برای حرکت ایستادن. این معمولا مثلا میشه گفت مثالی که میشه برای این مورد زد، مثلا بازی The Sims که توسط EA Games ساخته شده. The Sims یه بازی که مثلا کاراکترهای متنوعی توش قرار داره و یک زندگی، مثلا سبک زندگیگانه داره که اون رو شبیه سازی کرده، که مثلا بعضی حیرت زده میشن، بعضی مثلا وایستادن، بعضی حرکت میکنن، بعضی گریه میکنن، نمیدونم مثلا مفهوم عشق رو میفهمن، میخندن، صحبت میکنن، لباس میخرن. اینا کلا تو این موارد. مورد دیگه مسیریابی که به واسطه هوش مصنوعی انجام میشه. این مورد هم یکی از پرکاربردترین تکنیک‌های هوش مصنوعی تو بازی ویدیویی، مسیریابی، که در واقع اشاره به حرکت عامل‌ها تو دنیای بازی به روش‌های باورپذیر و بهینه و هوشمند داره. ولی یک نکته هم وجود داره تو این الگوریتم مسیریابی، اینه که وقتی یافتن مسیر منجر به یه حرکت غیر منطقی بشه توسط یک کاراکتر، حالا چه ما چه باتا، مثلا به عنوان مثل یه حرکت منطقی منظورش عبور از دیوارها یا موانع زیست محیطی مثلا رودخانه‌ها یا یه سنگ بزرگ یا یه تنه درخت، یا طولانی ترین مسیر ممکنه بشه، تجربه بازی به دست این الگوریتم برای کاربر با تقلیل کیفیت مواجه میشه. این یکی از مواردی که توی استفاده از این الگوریتم خیلی از بازیسازا روش تمرکز کردن و در حال توسعه و بهبوددهی به این الگوریتم هستن. یکی دیگه از عملکردهای معمولی هوش مصنوعی تو بازی بر اساس حرکت شخصیته. منظورش چیه؟ یعنی اینکه جلوگیری از برخورد کاراکترها با عناصر و شی‌های درون بازی. به عنوان مثال این نوع هوش مصنوعی رو من خودم توی بازی فورزا هورایزون 4 تجربه کردم. شما مثلا حین رانندگیتون با یک ماشین، حالا چه در مسابقه چه خارج از مسابقه، وقتی با یه موانعی برخورد میکنید یا مثلا خطایی تو رانندگیتون رخ میده، این الگوریتم فراخوانی میشه و شما دقت کرده باشین پایین یک کلیدی فعال میشه و شما اون رو در واقع استفاده کنید، برمیگردونه به نقطه‌ای که قبل از اینکه مثلا قراره این اتفاق خطایی از سمت شما اتفاق بیفته تا شما اون رو اصلاح کنید و این خطا رو تکرار نکنید. منظور این الگوریتم اینه، بر اساس حرکت شخصیت. یکی دیگر از جنبه‌های مهم هوش مصنوعی تصمیم گیریشونه. شخصیت‌ها نه تنها نیاز به حرکت دارن، بلکه باید تصمیم بگیرن که در طول گیم پلی چه کاری رو انجام بدن. عامل‌ها بر اساس دانش داخلی شخصیت و همینطور دانش بیرونی از دنیای بازی تصمیم میگیرن. دانش داخلی و خارجی منظورم چیه؟ دانش داخلی و خارجی یک ورودی برای الگوریتم‌های تصمیم گیری، یعنی الگوریتم‌های تصمیم گیری تو هوش مصنوعی برای صنعت بازیسازی بر اساس دانش داخلی و خارجی ورودی کار میکنه. خروجی الگوریتم هم بر این اساس انجام یک کنش یا تغییر در وضعیت درونی کاراکتر، یعنی یک دانش داخلی رو به عنوان مثلا همون رینبو سیکس سیج، شما وارد یه محدوده میشید، مثلا میخواید بمب رو غیر فعال کنید، این یک دانش ورودی برای اون ربات که به عنوان یک تهدید برای اونه. این دانش ورود میشه به اون بات‌های بازی. دانش خروجی چیه؟ اینه که میان سریعا شما رو محاصره میکنن و سعی میکنن که شما رو از پا در بیارن و به سمت شما شلیک‌های متعددی میکنن. یکی از رایج‌ترین تکنیک‌های تصمیم‌گیری هوش مصنوعی بازی‌ها شامل درخت تصمیم‌گیری ماشین‌های حالته
رایج‌ترین نوع الگوریتم تصمیم گیری توی هوش مصنوعی بازی ها شامل درخت تصمیم گیری ماشین حالت. ماشین حالت و درختان تصمیم گیری شرایط محدودی دارن و میتونن از ساده تا پیچیده باشن. این نوع تکنیک های هوش مصنوعی تو بازی ویدیویی برای تصمیم گیری در مورد تغییر عامل مصنوعی از یک حالت به حالت دیگه یا انجام عملی بر اساس طیف وسیع از ورودی هست. منظورش چیه؟ مثلا ماشین های حالت که الان من میگم منظورش چیه و به همراهش درختان تصمیم گیری؟ خب ببینید به عنوان مثلا بازیایی رو دیدیم که مثلا سطح دشواری یا آسانی یا متوسط دارن. مثلا همین فورزا هورایزن 4 رو من میبینم تو قسمت رانندگی تو گیم پلی که میرن 6-7 تا سبک بازی داره. در واقع منظورش اشاره به ماشین‌های حالت داره. ماشین‌های حالت مجموعی از حالت‌ها و پردازش‌هایی که با انتخاب هر موردشون یک درختان تصمیم گیری رو فراخوانی میکنه و به عنوان خروجی روی بازی پیاده سازی میکنه. به عنوان مثلا شما بازی روی آسان قرار میدید، خب میبینید که چقدر راحت مراحل رو طی میکنید، یا مثلا کسب امتیازات، مقدار کسب امتیازات به حداقل امتیازات رسیده. اما مثلا به مراتب این ماشین حالت رو روی حالتهای بالاتر میذاری، مثلا میذاری رو متوسط، هارد، یا مثلا سوبیزی یا مثلا اکستریم بذارید، دیگه خیلی وحشتناک میشه. شما اصلا سعی میکنید بازی رو ببندید. منظورش اینه ماشین حالت فراخوانی میکنن. درختان تصمیم گیری مجموعی از دستوراتی هستند که پیاده سازی میشن. یک مورد دیگه هم هست به اسم سیستم تطبیقی که به اون زندگی مصنوعی یا A-Life گفته میشه. روشی که با استفاده از هوش مصنوعی رفتار بازیکنان رو یاد میگیره. گیم پلی بازی رو هم بر اساس این اطلاعات تطبیق میده. این مورد برای تنظیم پویای سطح دشواری بازی استفاده میشه. یعنی بر اساس مورد قبلی که من گفتم ماشین حالت‌ها و درختان تصمیم گیری، این مورد هم در واقع به نوعی یکی از کارهایی که انجام میده همینه، سیستم تطبیقی یا زندگی مصنوعی یا A-Life. همچنین یک سیستم بازی تطبیقی مانند سری Elder Scrolls ترجیحات بازیکن رو یاد میگیره و کلاس و ویژگی‌های مناسب رو به اون در واقع پیشنهاد میده. یه مورد دیگه هم هست، الگوریتم‌های ژنتیک، نوعی زندگی مصنوعی. الگوریتم‌های ژنتیک مبتنی بر نظریه‌های بیولوژیکی یا تکاملی در علوم طبیعی است. شما مثلا بازی‌هایی رو تحت استیم ببینید داخل فروشگاه، مثلا نمادهای پایینش رو نگاه کنید که حالا مثلا توضیحاتی داده، مثلا می‌بینید بعضی از سازمان‌های بیولوژیکی یا علوم طبیعی زده شده. شما متوجه میشید که از این حرکت شما متوجه میشید که تو این بازی پس از الگوریتم‌های ژنتیک یعنی نوعی زندگی مصنوعی بهره برداری شده. تو این هوش مصنوعی که تو زمینه دانشگاهی به عنوان یک روشی برای شبیه سازی روند تکامل ایجاد شده استفاده میشه. معروف‌ترین بازی که میشه بهش اشاره کرد که از تکنیک‌های زندگی هوش مصنوعی استفاده کردن و اونها رو پیاده سازی کردن، حالا من خودم آشنا نبودم، حالا شاید شما بشناسید، سری بلک اند وایت و یه سری کریچرز. شبکه‌های عصبی سعی می‌کنن با استفاده از خاطرات و پاسخ‌هایی که آموخته شده از یه روش سازماندهی مغز انسان تقلید کنن. از شبکه‌های عصبی برای ساده‌سازی کدها استفاده می‌کنن که در واقع برای ساده سازی کد با اختصاص دادن یا با واگذاری وظیفه خاصی به گره‌های آموزشی دیده استفاده میشه. همچنین میشه گفت میتوان از اونها برای ایجاد یه هوش مصنوعی تطبیقی تو بازی‌هایی استفاده کرد که بازی از عملکرد بازیکن یاد میگیره. شبکه‌های عصبی یک نکته وجود داره، اینکه شبکه عصبی از اونجایی که فضای پردازش بیشتری رو درخواست میکنن و همینطور اشغال میکنن، استفاده از اونها تو صنعت بازی ویدیویی به دلیل اینکه پردازش منابع گرافیکی و صوتیشون خیلی بالاست محدود شده. یعنی شما دقت کنید بیشتر از این منابع توی بازی‌های شبیه ساز و یا تو بازی‌های مسابقه استفاده میشه. مثلا بازی شبیه ساز مثل فلایت سیمولیتور که تازه اومده، یه شبیه ساز هواپیمایی که شما می‌بینید واقعا چقدر خلاقانه و عالی کار شده روی تمام صداها، افکت‌های حالا موتورهای هواپیما، تمام مثلا افکت‌هایی که هنگام تیک آف کردن و بلند شدن از روی پهنای بان وجود داره.
به صورت خیلی کامل و واقعی استفاده شده و به همین دلیله که شما حتما باید از یک کارت گرافیک حداقلش که من دیدم 10-8 داره، ولی برای اینکه بتونین جواب مثبتی بده 20-70 میخواد. و همینطور بازی‌های مسابقه که گفتم مثل فورزا هورایزون 4 که بازم بازی سبک نیست، خیلی واقعا جزئیاتی، افکت داره، واقعیه. و همینطور بازی نیت فور اسپید هیت و همینطور بازی‌های مسابقه حالا سالهای پیشین. رسیدیم به مورد آخر که میشه 8 مورد از بازی‌های محبوب دنیا از لحاظ هوش مصنوعی. این رو رفتم توی اینترنت جستجو کردم، بازی‌هایی که توی همین امسال از لحاظ پیشرفت نسبت به سری‌های پیشینشون تو زمینه هوش مصنوعی خیلی مد چشم واقع شدن از لحاظ کارشناسان و پیشرفت خوبی داشته. یکی همین بازی هالف لایفه، قطعا خودتون میشناسیش، با اینکه قدیمیه ولی خیلی عالی عمل کرده و همین دلیل به خاطر توسعه سیستم‌های تاکتیکی عالی هوش مصنوعیش مورد ستایش کارشناسان واقع شده. در موردی که دانشمندی که با بیگانگان مبارزه میکنه. دشمن‌ها توی این بازی موقعی که میخوان به یه بازیکن حمله کنن تصمیم‌های مختلفی رو اجرا میکنن. اونا میتونن از هر ترکیبی استفاده کنن، مثلا پرتاب نارنجک، استفاده از آتش یا حرکت به سمت یه منطقه پوششی بهتر، که نتیجه این هوش مصنوعی توی این بازی ویدیویی در مورد یه استراتژی نظامی بسیار متفکرانه است. علاوه بر این عامل‌های دشمن شما، یعنی همون بات‌های دشمن شما با هم به عنوان یه واحد کار میکنن. این یک نکته رو داره الان به من و شما میرسونه. یعنی چی؟ یعنی این هوش مصنوعی بات‌هایی که با شما مبارزه میکنه با هم یک تیم هستن. یعنی این هوش مصنوعی‌ها اونقدر هوشمندانه عمل میکنن که با هم عین انسان‌ها یک کار تیمی و گروهی انجام میدن و این مورد خیلی به چشم کارشناسا اومده بود. اونا به عنوان یک گروه نحوه محاصره کردن شما رو تعیین میکنن. بعضی از اونها با عبور از مکان بازیکن کنار میرن و بعضی‌هاشون هم که خب رویکرد مستقیمی رو اتخاذ میکنن. بعضی از ویژگی‌های هوش مصنوعی تو این بازی به گونه‌ای نوین ارائه داده شده که همکنون از ویژگی ثابت بازی ویدیوی معاصره. یعنی میشه گفت که هنوز همسبک بازی معاصر امروزیه و تو شاید بهتر از اونها باشه. توی این بازی یک کاتسین هایی وجود داره که با هم تعاملی هستن. توی هوش مصنوعی این بازی از اسکریپت نویسی و همینطور هوش مصنوعی استفاده شد تا گیم پلی بازی قطع نشه. همینطور از یک کاراکتر غیر بازیکن همکارم استفاده شد که تیم هوش مصنوعی رو توسعه ببخشه. مورد دیگه در واقع سری های بازی لفت 4 دده و همینطور سایر بازی‌هایی ساخته شده توسط والو همون کمپانیه که در واقع استیم تحت نظر اون هست. خب در واقع توی این بازی از یه سیستم پایگاه داره برای ایجاد گفتگو میان شخصیت‌ها استفاده میشه که در طول گیم پلی گفتگوها اجرا میشن که وضعیت بازی، اونچه که شخصیت میبینه، اونچه که شخصیت‌هایی که زنده هستن و وضعیت سلامتی اونها، دشمنانی که در صورت وجود نزدیک میشن و مکان فعلی روی نقشه رو عامل بندی میکنه. شخصیت‌ها بر اساس انتخاب بهترین پاسخ در میان بسیاری از سوالاتی که مناسب هستن صحبت میکنن. شما میبینید که مثلا گفتگوی متعددی بین کاراکترهای مختلف رد و بدل میشه و میبینید که چقدر این جملات و سوال‌ها و پاسخ‌ها چقدر مرتبط و مناسب انتخاب میشن. یعنی پاسخ‌هایی هم که داده میشه واقعا مناسب و قابل قبول هست، بهینه و واقع گرایانه هست. با این کار به نظر میرسه که شخصیت‌ها به جای پاسخ‌های ذخیره شده هوشمندانه از نظرات کاملا متناسب با بافتار مناسب استفاده میکنن. یعنی اینطور نیست که مثلا من صرفا این که مثلا اومده از یه سیستم پایگاه داده برای ایجاد گفتگو استفاده کرده، اینجوری نیست که مثلا چند تا جمله رندوم بریزه داخل پایگاه داده و هر کدوم رو مثلا به طور تصادفی استفاده کنه. نه، اینجوری نیست. هوش مصنوعی همچنین موارد گفته شده رو به خاطر میاره و همچنین میتونه در بین شخصیت‌ها مکالمه ایجاد کنه. این از سری بازی لفت 4 دد، سری بازی‌های د سیمز، یه بازی شبیه‌ساز زندگیه که به بازیکن امکان کنترل شخصیت‌ها رو تو تنظیم‌های مختلف میده. مثلا برای حرکت نیازهای شخصیت رو تعیین می‌کنه. مثلا می‌بینید که یه کاراکتر
مثلا فرزند وجود داره، این فرزند مثلا یک علامت شیشه‌شیر بالاش میاد، پس این درخواست ایجاب میکنه که مادر رو فراخوانی کنه، مادر رو به سمت آشپزخانه بفرسته، مثلا شیر رو برای این بچه تهیه کنه و بیاره تا بده بچه میل کنه و سیر بشه. و موردی که توی این هست میتونیم مثلا به حالتهای مختلف این بازی اشاره کنیم. همینطور که گفتم توی این بازی مثلا دقت کرده باشین حالتهای مختلفی از طرف هوش مصنوعی پیاده سازی میشه، مثلا گرسنگی، تشنگی یا تمیزی، الهام، سرگرمی، آموزش، عشق، محبت، گریه، خنده، شادی، تفریح، این دو چیزها توسط کاراکترهای مختلفی پیاده سازی میشه. بازی‌های سیمز از منطق فازی برای احساسات و حالات فیزیکی استفاده میکنن. هر یک از احساسات اساسی مانند گرسنگی یا اجتماعی بودن محدوده ارزش حداقل و حداکثر خودشون رو دارن که بر حالت شخصیت‌ها نگاش میشه. ضروری ترین حالت جسمی مانند گرسنگی خواب به دغدغه اصلی این هوش مصنوعی تبدیل شده، به این معنی که احساسات دیگه متوقف نمیشن، یعنی توسط یک بات از این به بعد قراره که احساسات خیلی بیشتری هم حتی پیاده سازی بشه. حالا سری 3 این بازی با گسترش محیط به یک شهر کامل و همچنین ارائه انواع شخصیت‌ها و خواسته‌های متعدد بر هوش مصنوعی بازی قبلی این مجموعه گسترش داده. برای اینکه بازی موثر و سرگرم کننده باشه، هوش مصنوعی بازی باید کارهای فراتر از زندگی اساسی مثل غذا خوردن، خوابیدن داشته باشه. عامل‌های ساکن در این شهر شخصیت و روابط خاص خود را با یکدیگر و همچنین در شغلشان دارند. این مسئله به عامل‌ها زندگی مصنوعی می‌بخشه. یه مورد دیگه که دیگه خیلی اسم و رسم در کرده، دیگه هم قطعا همتون هم میشناسین، یه بازی ماجراجویی اکشنه که تو غرب وحشی بوده و سوم شخص جهانبازم هست، Red Dead Redemption. یه بازی شبیه سازی بسیار پیچیده از حیات وحشی ایجاد کرده و سیستم های هوش مصنوعی پیچیده از جمله شبیه سازی جمعیت داره، حرکت دشمن، پوشش و مسیریابی رو ارائه میده. همینطور نکته که خیلی حائز اهمیت توی این بازی در واقع اومده یه شبیه سازی حیات وحش هم داشته که شامل پرندگان، شیرها، مارها، سگها، اسبای وحشی و خرسان میشه که قادر به استدلال گرسنگی تشنگی است و در صورت تهدید پاسخ میده. در واقع منظور از شبیه سازی حیات وحش اینه که شما مثلا تو حیات وحش بگردید، طبق چیزی که خوندم مثلا شیرها به موقعی که گرسنه میشن در واقع یک تهدیدی برای شما میشن، یه هوش مصنوعیه برای شما توی بازی که در صورت این تهدید یک پاسخهایی داده میشه. مثلا ممکنه یک حیوانی شما رو تحت تعقیب و گریز قرار بده و شما ناچاری که فرار کنید و یا با اسلحه اون رو شکار کنید، بکشید. و همینطور حالا کسایی که با شما درگیر میشن، حالا چه بخش آنلاین و چه بخش آفلاینش. تولید حیوانات مختلف به موقعیت جغرافیایی هم بستگی داره، یعنی اینکه مثلا فکر کنید صرفا یک نقشه ای از جهانش رو آفریده و همینطور دسته حیوانات مختلف توش قرار داده، اینجوری نیست. مثلا شیرها رو توی موقعیت جغرافیایی متناسب با خودش قرار داده، پرنده ها رو همینطور، مارها رو همینطور، سگ‌ها، اسبای وحشی هم همینطور. بنابراین حیوانات مختلف توی مناطق مختلف از جمله بیابان‌ها، کوه‌ها، رودخانه‌ها، دشت‌ها زندگی می‌کنن. هوش مصنوعی حیات وحش منجر به یک گیم پلی هیجان انگیز و غیرمنتظره میشه، مثل اولین باری که مثلا یه شیر کوهی شما رو توی یک حمله از عقب از اسبتون پایین میندازه، شما رو غافلگیر میکنه. تعداد عامل‌ها هم همینطور نشانگر هوش مصنوعی با کیفیت بالا هستند. توسعه دهنده‌های این بازی 800 تا شخصیت ایجاد کردن و هر کدوم صدای منحصر به فرد خودشون رو داشتن. به جای استفاده از دستگاه حالت که قبلا بالاتر رو بهتون گفتم، اینکه ماشین‌های حالت درختان تصمیم گیری، به جای اینکه از دستگاه حالت محدود برای همه عامل‌ها استفاده کنن، از درختان رفتاری برای بیش از 200 تا عامل استفاده کردن که زندگی روزمره اونها رو در جهان اداره میکنه. عامل‌ها همینطور دارای یه مشخصات شخصیتی هستن که تعیین میکنن که اونها بی‌پروا، پرخاشگر، معتاد و غیره هستن.
و این تیپ های شخصیتی بر نحوه عملکرد اونها در جنگ و زمینه های دیگر مانند بازی با ورق حاکم است. یعنی هر کدوم یک شخصیت متمایز با خودشون رو داره. یکیشون پرخاشگر، یکی معتاد، یکی مثلا وحشی، یکی بی‌پروا. مورد بعدی از بازی‌های کامپیوتری میشه گفت به ژانرهای دیگه از هوش مصنوعی اشاره کرد. بازی‌های مسابقه و استراتژیک ماننده مثل بازی نیت فور اسپید آندرگراند 2 که سال 2003 توسط EA گیمز استودیوی بلک باکس ارائه داده شد به بیرون. توی این بازی هوش مصنوعی که در واقع خیلی مطرح شده، مورد ستایش واقع شده، اینه که شما تو شهر مشغول رانندگی هستید، همینطور که دارید رانندگی میکنید میبینید ماشین‌هایی هم پای شما رانندگی میکنن. در واقع اونها هوش مصنوعی هستن. شما میتونید حرکت کنید و وقتی که به اونها نزدیک بشید اونها یه سوالی رو مطرح میکنن، اینکه آیا میخواین با ما سر کله بزنید، آیا میخواین با ما چالش کنید، مسابقه بدید که شما اگه اینتر رو بزنید مسابقه شروع میشه و شما فاصله‌ای که باید از اون بات ایجاد کنید و جلو باشید 100 متر و اگر این 100 متر در واقع جوری باشه که شما عقب بیفتید شما سوختید. حالا این بات به اینجا ختم نمیشه. این بات سعی میکنه که شما رو در عقب بندازه و اینکه مثلا به سر تقاطع‌ها میرسه ناگهان مثلا تغییر مسیر بده که شما رو سردرگم کنه، یعنی شما مسیر اشتباهی بدید و اون مسیر رو بده که شما رو کلا پیش در پیچ کنه و غال بذاره. و همینطور اگه مثلا عقب از شما باشه میاد کوتاه‌ترین مسیر ممکنه رو برای رسیدن به شما انتخاب میکنه که سعی کنه فاصله‌اش رو نسبت به شما کم کنه. بازی دیگه که میتونم بهش اشاره کنم در واقع آورده بودم بازی موست نیت فور اسپید موست وانتد که سال 2005 توسط استودیوی بلک باکس EA گیم ساخته شد. تو اون زمان یعنی تا به امروز تو سری نیت فور اسپید بهترین هوش مصنوعی رو کسب کرده، جوری که نمرش 9.8 از 10 بوده. یعنی یک فلشبکی به دوران قدیم داشتن، هم با اینکه بازی اینقدر قدیمی ولی هنوز هم 9.8 تو زمینه هوش مصنوعی از 10 کسب کرده و برای اون زمان واقعا یک پیشرفت خیلی بزرگه که تو صنعت نیت فور اسپید رقم خورد. این هوش مصنوعی تو تعقیب و گریزهایی که توسط پلیس‌های شهر به عمل میاد تو شهر راکپورت در واقع به شکل خیلی زیرکانه با شما برخورد میکنن، سد راهتون میشن، رود بلاک هایی رو قرار میدن یا ماشین گنده هایی رو دو تا سر راه شما قرار میدن که با شما برخورد کنن و شما رو دستگیر کنن. و همینطور این بات های پلیسی وقتی که درجات به بالاتر میرسه، یعنی پلیس های درجه 5 که میرسه، سخت‌تر و زیرکانه تر میشه و حتی میبینید که مثلا تیغ‌هایی رو روی زمین قرار میدن که تا شما رو غافلگیر کنن و شما تصادفاً روی اونها قرار بگیرید تایرهاتون پنچر میشه و کاملا دستگیر میشه. و همینطور از هلیکوپتر برای سرنگون کردن شما استفاده میکنن. نیت فور اسپید بعدی که مورد توجه قرار گرفته بود نیت فور اسپید هیت بود که پس از 2 بار شکست متوالی بالاخره استودیوی گوست گیمز تونست یه سری رو از نیت فور اسپید ارائه بده بیرون که نمرات خوبی رو کسب کنه. نمرات این بازی 9.1 و 9.3 بوده. از لحاظ هوش مصنوعی ربات‌ها گیم پلی نسبت به سری پیشین خود خیلی پیشرفت مطلوبی داشته، به طوری که شما وقتی که دارین تو قسمت شبانه این بازی میکنید و قراری که کسب شهرت کنید و ایونت هایی رو انجام بدید، مأموریت های شبانه رو کامل کنید، مدام استرس هیجان این رو دارید که پلیس ها به شما حمله ور نشن و شما رو نزنن. چرا؟ چون سیستم های این پلیس ها جوری طراحی شده که کاملا خشمگین هستن، یعنی به حد عصبانی هستن که در هر صورت شما رو میخوان سرنگون کنن و ماشینتون رو بخوابونن. یه هیجان دیگه که وجود داره، گوست گیمز اومده تو این سری، حالا همونطور که اومده مثلا سعی کرده عین موست وانتد 2005 این بازی رو طراحی کنه، اومده این رو یه تغییر تحولاتی داره که جذاب‌ترش هم بکنه. یک کیت سلامت موتور قرار داده، یعنی پلیسا طی هر باز زدن به ماشین شما این سلامت موتور شما میاد پایین و این تهدیدی برای شما، یعنی شما باید سریعا یا از کیت ریپیر کننده موتور استفاده کنید یا اینکه به جایگاه‌های پمپ بنزین پناه ببرید. و البته این امکانات برای شما محدود شده تا هیجان و استرس رو بالا ببره، یعنی شما فقط 2 بار میتونید از کیت ریپیر کننده استفاده کنید و تنها هم 3 بار میتونید به جایگاه پمپ بنزین برید که بتونید مثلا
موتور ماشینتون رو اصلاح کنید بتونید به تعقیب و گریزتون ادامه بدید. بعد از تمام شدن اینها تمام دغدغتون اینه که فقط صحیح و سالم به گاراژ برسیم وگرنه کاملا ماشینتون میخوابه. و اگر این بازی رو روی سطح هارد قرار بدید که اصلا کاملا شما رو غافلگیر میکنن، چه در سطح مسابقاتی و چه در سطح شبانه که با پلیسا سر کله میزنید. بازی آخر که میگم بازی فورزا هورایزون 4 این رو در واقع خودم گفتم ولی خب توی اینترنت هم بود. حالا بر اساس تجربه هایی که حین بازی کردنم با این بازی داشتم، این بازی توسط توین تنز استادیو و همینطور پلیگراوند گیمز ساخته شده. توی این بازی که جهان بازی این آندرگراند 2 شما یک بات‌هایی رو می‌بینید که توی نقشه با علامت پی داخل یه دایره مشخص شدن. شما وقتی به اون ماشین‌ها نزدیک میشی اون ماشین‌ها به شما بوق میزنن یا مثلا با شما کل کل میکنن یهو تخت گاز میدن و سعی میکنن با شما چالش کنن، مثلا حرص شما رو در بیارن، یا اینکه مثلا سعی میکنن به شما حمله کنن، بزنن به بدنه ماشینتون تا شما رو وسوسه کنن شما اونها رو دنبال کنید. به این صورت یا یه عده ماشین دیگه وجود داره که تو بوق میدن هوش مصنوعیشون جوری طراحی شده که بتونه تشخیص بده که اگه فضایی داره که بتونه مسیرش رو کج کنه و بتونه از کنار شما رد شه این کار رو انجام بده. خب استاد ارائه من دیگه تمام شد، حالا اگر موردی هست بفرمایید. بسیار عالی. خستم نباشید. مرسی، تشکر. قربانشون. فقط یه نکته این که حالا مشکلی نداشت ارائه دادید، اما خب ما یه جلسه 100% می‌خواستیم بذاریم در مورد مبحث این که مثلا تاثیر هوش مصنوعی تو بقیه صنعت‌ها، این مثلا میتونست ارائه باشه که تو اون جلسه ارائه بشه، اما خب دیگه مشکلی نداره چون ارائه‌تون خیلی عالی بود. خب نفر بعدی کی میخواد ارائه بده؟ آقای صباییان، آقای محتشمی، آقای طالب علم. بچه همه تو دسترسی دارین، لازم نیست دستتون رو ببرین بالا، هر کدوم دوست دارین میکروفون شیر اسکرینتون فعال کنید ارائه بدید. استاد یه سوال داشتم. میشه با اسپیکرتون رو یا هر چیزی رو قطع کنید که صدا اینطوری نشه، خیلی اذیت کننده است. بذارید من قطع کنم شما سوالتون رو بپرسین بعد من جواب بدم. بفرمایید. استاد این فایل وردی که من شیر کردم فایل ارائه من نبود، فقط یه عناوینی بود که خواستم از روشون ارائه بدم، یعنی 10 تا مورد کلیدی انتخاب کردم. فایل ارائه یه دونه پاورپوینتی که اینها رو به طور کامل تهیه کردم و قرار دادم تو هر اسلاید. این فایل پاورپوینت رو باید من به شما ارسال کنم یا کار خاصی لازم نیست انجام بدم؟ که میتونیم فایل پاورپوینتتون رو ارسال کنید، میذاریم توی کانال بقیه بچه‌ام ببینن، مشکلی نداره. خب آیا کی شیر کرد؟ آیا محتشمی بفرمایید. آقا خسته نباشید. صدا میاد؟ بله صداتون میاد، بفرمایید. استاد فقط مطالب من احتمالاً یعنی تکراری هستش چون یکی از دوستان اول ارائه دادن خیلی شباهت زیادی داره به مطالب ایشون. مشکلی نیست من دوباره؟ نه مشکلی نداره، ما قرار شد که همه بیاین در مورد هوش مصنوعی صحبت کنیم، هر کی به هر حال یه برداشت بفهم، مشکلی نداره است. ما 10 تا موضوع مختلف نذاشتیم که ارائه متفاوت باشه. بفرمایید. با تعریفی از هوش مصنوعی حالا شروع میکنیم. دوستان قبل از من تعریف کردن مفهوم هوش مصنوعی رو، حالا من هم دوباره اشاره بهش میکنم. Artificial Intelligence شاخه‌ای از در واقع یک شاخه‌ای از علوم رایانه است که هدفی که دنبال میکنه تولید
ماشین هایی هستش که بتونن در واقع رفتارهای انسان رو تقلید کنن و در واقع وظایف انسانی رو قادر باشن که انجام بدن. حالا اینجا هم یه تعریف دیگه ازش هستش که در واقع میگه که شبیه سازی دقیقی از هوش انسان هستش به گونه‌ای که بتونه و قادر باشه کارهای انسان رو و تقلید کنه از انسان. حالا می‌پردازیم به سطوح هوش مصنوعی. 3 تا سطح کلی از هوش مصنوعی تعریف شده. هوش مصنوعی محدود هوش مصنوعی هستش که ما به صورت روزانه باهاش برخورد داریم توی زندگیمون و در واقع پایین ترین سطح رو داره در مثلا سیستم های پردازش تصویر و تشخیص چهره و دستیارهای هوشمند توی گوشیامون هستش که ما اونطوری که گفتم روزانه بهشون برخورد میکنیم و خیلی هم نمونه های زیادی ازش وجود داره در جهان. دومین سطح از هوش مصنوعی عمومی هستش که منظور حالا از هوش مصنوعی عمومی چیه؟ منظور اینه که ماشینی هست این هوش مصنوعی عمومی که بتونه مانند انسان درک کنه و داره ظرفیت باشه برای انجام وظایفی که یک انسان به طور معمول انجام میده. یعنی قابلیت درک داشته باشه و گنجایشش برابر باشه با انسان. حالا نمونهش هم مثل سیستم های تشخیص بیماری، مثل دستیار پزشک، توانایی درک همه نیازهای کاربر، ربات هایی که بتونن توانایی درک همه نیازهای کاربر رو داشته باشن، اینا جزء دسته هوش مصنوعی عمومی قرار میگیرن. سطح آخر هوش مصنوعی سوپر هوش مصنوعی هستش که این عبارت رو براش انتخاب کردن چون هنوز جامعه‌ای نتونسته دست بیا به این نوع هوش مصنوعی، یعنی هنوز درست نشده. اما حالا منظور از هوش مصنوعی سوپر چیه؟ در حقیقت هوش فرابشری هستش، یعنی هوشی هستش که بتونه خیلی فراتر از ذهن انسان مسائل رو تجزیه تحلیل و درک کنه و بسیار ذهنش قوی تر از انسان باشه. همونطور که اشاره شده هنوز هیچ جامعه‌ای موفق به تولید همچین هوشی نشده و حالا معلوم هم نیست در آینده در چه زمانی ما بتونیم به این مورد برسیم. حالا کاربردهای هوش مصنوعی در کسب و کارهای مختلف رو میخوام بهش اینجا اشاره کنم. حوزه اول حوزه سلامت هستش. هوش مصنوعی در حوزه سلامت هستش. حالا هدف چیه اصلا وارد کردن هوش مصنوعی در حوزه سلامت؟ هدفش بهبود یافتن نتایجی که حالا بیماران دریافت میکنن و در این حال کاهش هزینه ها هست و هدر نرفتن زمان بیماران هستش. حالا موردهایی که از این هوش مصنوعی در این حوزه میشه بهش اشاره کرد، چت بات ها هستن که میتونن بیماران باهاشون در واقع تعامل داشته باشن، یعنی پرسش داشته باشن ازشون که به پرسشاشون پاسخ داده میشه توسط چت بات ها. فایده بعدیش هم صورت حساب هستش که یا اینکه میتونه به صورت دستیار سلامت مجازی باشه برای دریافت بازخورد پزشکی. مورد بعدی که هوش مصنوعی داخلش به کار رفته در حوزه کسب و کار هستش. اعمالی که حالا توی هر کسب و کاری وجود داره که میبینیم زیاد تکرار میشه، اینکه حالا ما بیایم از یک انسان استفاده کنیم برای این اعمال شاید هدر بده اون نیروی انسانی رو، در واقع لازم نباشه برای همچین کاری. برای همین
از فرآیندی به نام اتوماسیون رباتیک استفاده میکنیم برای فرآیندهای تکراری. پس اتوماسیون رباتیک برای فرآیندهای تکراری استفاده میشه که بازم نمونهش مثل مورد قبلی چت بات ها هستن که توی وبسایت ها استفاده شده برای خدمات به مشتریان. مورد بعدی هوش مصنوعی در حوزه اقتصاد هستش. سیستم‌های هوش مصنوعی که وجود دارن، نرم افزارهایی مانند مینت یا توربوتکس که معمولا حالا مربوط به کشور ما نمیشه، بیشتر مربوط به کشور آمریکاست. اطلاعات مالی هر شخص رو اینا دسته‌بندی میکنن و میان به هر شخص به صورت جداگانه مشاور مالی میدن. برنامه‌هایی مثل آی بی ام واتسون که توی روند خرید خونه هم مؤثر هستش و میتونن ازش استفاده کنن. میگم مربوط به کشور ما نیست. اما و نکته آخر هم نرم افزارهایی که یعنی معاملاتی که توی وال استریت انجام میشه، وال استریت رو همه باهاش آشنا هستید، بیشتر امروزه با توجه به پیشرفت تکنولوژی این معاملات با نرم افزارها انجام میشه در وال استریت. حوزه بعدی هوش مصنوعی در حوزه قانون و قضا هستش. روند کشف در واقع کشف کردن اسناد و مدارک برای انسان میتونه سخت باشه با توجه به تعداد زیادی که حالا وجود داره از داده هایی که قراره پردازش بشه و جداسازی بشه. برای انسان میتونه سخت باشه. ما باز هم میایم از اتوماسیون هوش مصنوعی استفاده میکنیم، مثل مورد بالایی که گفتیم از اتوماسیون استفاده میکنیم که میتونه خب کارآمدتر باشه و صرفه جویی بشه در زمان. حالا استارتاپ هایی هستن در حال حاضر که در حال دیولپ و ساخت دستیارهای رایانه‌ای هستن که میتونن پرسش ها و پاسخ ها رو غربال کنن و با توجه به بانک اطلاعاتی که در اختیار اونها قرار داره میتونن اطلاعات رو دسته بندی کنن و به صورت برنامه ریزی شده به سوالات پاسخ بدن. حوزه بعدی که هوش مصنوعی درش فعالیت داره که حالا ما شاید کلیپاش هم دیده باشیم توی اینترنت، هوش مصنوعی در حوزه تولید هستش. این بازوهای رباتیک رو اینجا توی تصویر مشاهده میکنید که امروز دیگه اکثر اون کارخانجات یعنی به اصطلاح معروف و صاحب نام، اینها از این بازوها، از این هوش مصنوعی رباتیک در واقع استفاده میکنن توی حوزه تولید. چرا؟ چون توی این حوزه استثناءً هوش مصنوعی حتی بهتر از انسان میتونه عمل کنه، یعنی در واقع دقیق‌تر میتونه وظایفش رو انجام بده و سریع‌تر. بالاخره دو مزیتی هستش که خیلی متمایز میکنه هوش مصنوعی در حوزه تولید رو نسبت به حوزه‌های دیگه. پس کاربردش بیشتره و عملکرد بهتری هم داره و در واقع میتونه جدا از کارکنان انسانی فعالیت کنه. یعنی نیازی نداره که در واقع مدیریت بشه، فقط یک برنامه نویسی اولی است و اینها میتونن کارها رو خودشون انجام بدن. خیلی هم پرکاربرد هستش امروزه. حوزه بعدی هوش مصنوعی در برقراری امنیت هستش. خب بالاخره حوزه معروفیه، یعنی هوش مصنوعی بهش دخول پیدا کرده. برای پردازش تصویر استفاده میشه، برای تشخیص چهره استفاده میشه. به این صورت هستش که اون سیستم هوش مصنوعی وقتی یک نفر رو شناسایی میکنه، وقتی چهره یک فرد رو شناسایی میکنه، اون چهره در حافظش قرار داده میشه. اگر بعداً همون شخص تخلفی انجام داد، حالا چه در راهنمایی رانندگی که میبینیم استفاده میشه در کشورهای پیشرفته و چه حالا در حوزه‌های دیگه
امنیتی، اون چهره‌ای که ذخیره شده وقتی اون شخص تخلف دیگه‌ای رو انجام میده، این در واقع سیستم هوش مصنوعی متوجه این در واقع عمل میشه و به نهاد مربوطه هشدارش رو میده که این شخص که قبلا شناسایی شده چهرهش فلان جرم رو مرتکب شده. از هوش مصنوعی هم می‌بینیم پیشرفت قابل توجهی تا حالا داشته توی حوزه برقراری امنیت. یکی از مطالبی که مربوط هست به هوش مصنوعی در واقع یکی از زیرشاخه‌هاش هستش دیپ لرنینگ یا همون یادگیری عمیق هستش. یادگیری عمیق نوعی از در واقع یادگیری ماشین هستش که بهتره بگیم ذهن انسان رو کاملا تقلید میکنه. برای نسبت به یادگیری موضوعات کاملا از ذهن انسان تقلید میکنه. به نوعی که میشه گفتش که یادگیری عمیق در واقع همون یادگیری ماشین هست که در سطح کارهای پیشرفته، حالا یادگیری که انسان در مواجهه با موضوعات داره که به صورت پیشرفته هستش، دیپ لرنینگ میاد در واقع اون یادگیری رو تقلید میکنه برای شناخت و درک بهتر اون هوش مصنوعی از محیط اطراف خودش. این یه سری الگوهایی رو شناسایی میکنه که تقلید میکنه اون یادگیری انسان رو در موضوعات. بخوایم به ساده ترین سطح بگیم، یادگیری عمیق را میتوان راهی برای خودکارسازی تجزیه تحلیل پیشبینی ها دانست. اصلا این ارائه من تموم شد. سعی کردم سریع یعنی زود تمامش کنم ارائه رو، وقت به بقیه دوستانم برسید. مرسی. تشکر. اوکی اصلا. خب استاد فایلم من فرستادم واسهتون تلگرام قبل اینکه ارائه بدم. بله دیدم. تشکر. خیلی ممنون. خواهش میکنم. خب آیه طالب سلام. بفهم. خب ارائه که می‌خواستیم امروز داشته باشیم صدا اکو میشه زارم. خب در مورد هوش مصنوعی هست که حالا سعی می‌کنیم مطالب رو یک ذره در واقع کمتر توضیح بدیم که به سایر دوستانم برسه. اولین مقوله‌ای که می‌خوام راجعش صحبت کنیم تاریخ هوش مصنوعی است که از چه سالی شروع شد و حالا در این عکسی که شما مشاهده می‌کنید تا سال 2000 رو بیشتر نشون نداد. اولین کسی که در واقع در تاریخچه هوش مصنوعی قرار میگیره آلن تورینگ هستش که این شخص در واقع میاد و یک آزمونی رو تحت عنوان تورینگ پیاده سازی میکنه که میگه شما فرض کنید اگر یک شخصی به عنوان شخص C در یک طرف دیوار باشه و A و B در طرف دیگر که حالا A میتونه یک سیستم یا حالا اون ربات ما باشه و B هم یک انسان باشه، زمانی که شخص C سعی میکنه با یکی از اینها در واقع ارتباط برقرار کنه متوجه نشه که آیا این انسان بوده یا حالا اون ربات یا اون سیستمی که هوشمند هست. اون موقع میگیم که این تورینگ در واقع پیاده سازی شده و اون شخص متوجه این تفاوت نشده، از یک هوش مصنوعی اینجا در واقع پیاده سازی شد. در سال 1955 یک شخصی در واقع به نام مککارتی اومد و برای اولین بار از واژه هوش مصنوعی استفاده کرد که حالا در واقع میبینید که مخترع زبان لیسپ هم هست این شخصیه که از اون موقع در واقع استارت کار زده شد و ایشون هم به عنوان پدر علم کامپیوتر یا علوم کامپیوتر شناخته میشن و حالا مراحل دیگر اون
بحثی که مهم هست اولین ربات انسان نما هست که در سال 1990 توسط دانشگاه MIT در واقع ساخته شد و اسمش کیسمت یا یه همچین مایه هایی بود اسم اون ربات، که از بحث تاریخچه قسمت های مهمش رو گفتیم و از تاریخچه خارج میشه. حالا AI یا هوش مصنوعی چیه؟ خب این در علوم مختلف تعریف متفاوتی داره. به صورت کلی میتونیم بگیم حالا زمانی که شما یک ماشینی رو فرض کنید، این ماشین زمانی که بتونه یک سری ویژگی هایی رو از ذهن انسان در واقع پیروی کنه و اون رو تقلید کنه، حالا اون ویژگی ها میتونه شامل فکر کردن باشه، تصمیم گیری باشه، یادگیری باشه و قسمت های دیگر این ذهن. اون موقع میگیم که در واقع هوش مصنوعی تحقق میاد. ولی در علوم کامپیوتر زمانی که یک کامپیوتر بتونه اون هوشی که انسان داره رو در معرض نمایش قرار بده، ما به اون میگیم یک ربات در علوم کامپیوتر. شما اینجا قسمت‌های متفاوتی رو می‌بینید، از جمله هوش مصنوعی، ماشین لرنینگ یا یادگیری ماشین و دیپ لرنینگ. خب آرتفیشال اینتلیجنس که شامل یک مجموعه کلی از این دو مقوله میشه، به صورت کلی همون توضیحی بود که در موردش پرداختیم و ماشین لرنینگ یادگیری ماشین درون این مجموعه هوش مصنوعی قرار میگیره و خودش یک بخشی تحت عنوان دیپ لرنینگ یا یادگیری عمیق داره. حالا فرق بین ماشین لرنینگ و دیپ لرنینگ رو میتونیم در تفاوت لایه هایی که دارن بیان کنیم. به صورت کلی ماشین لرنینگ و دیپ لرنینگ سه دسته لایه داره. لایه اولشون لایه ورودی هست یا اینپوت ها. لایه دومشون که لایه میانی هم هست، به اونها میگیم لایه های مخفی یا هایدن لایرز و مرحله آخر که خروجی از اون خارج میشه لایه خروجی هست. که تفاوتی که اینها دارن در واقع در همون لایه هایدن هست که ما ورودی ها رو معمولا از لایه ورودی دریافت میکنیم، در لایه هایدن میایم و اونها رو پردازش میکنیم و اون پردازشی رو که انجام دادیم در خروجی حالا به صورت یک اکشن در واقع برمیگردیم. که حالا اون تفاوتی که دارن گفته شده بود حالا میشه لایه های هایدن در واقع در نظر گرفت که حالا این تصویر میاد و اون تفاوت رو بیان میکنه و اون چیزی که هست میاد و دیپ لرنینگ از آرتفیشال اینتلیجنس هایی که وجود دارن از این نوع هوش مصنوعی هستن که شما دستیار معروف سیری که مال اپل هست رو میشناسید. یک دستیار هوشمند هست و شما با اون صحبت میکنید و کارهای مد نظرتون رو براتون انجام میده. در واقع این تصویر میانی همون IBM واتسون بود که دوستمون در ارائه قبلی بهش اشاره کردن. واتسون در واقع یک هوش مصنوعی هست که در واقع طراحی شده برای اینکه سوالهایی که از اون پرسیده میشه رو بتونه پاسخ بده. میبینید که در اون یک مسابقه قرارش دادن و حالا از اون سوال میپرسن و اون گینی که در واقع این هوش مصنوعی دریافت کرده از سایر شرکت کننده بیشتر بود. و در پایه همون سوالات یک سری پاسخهایی رو با توجه به هوش خود به پرسش کننده، سوال کننده ارائه میده. در قسمت بعدی هم که مشاهده میکنید دستیار در واقع آمازون هست که الکسا هست و یک دستیار هوشمندی هست. شما میتونید اون رو در واقع بهش یک سری فرمانهایی بدید و اون بیاد و یک سری کارهایی رو برای شما انجام میده. گفتیم اینها همشون از دسته هوش مصنوعی ضعیف. هوش مصنوعی قوی یک هوش مصنوعی میتونیم بگیم که از استقلال بیشتری
از هوش انسان پیروی میکنه و در ریفرنس یا منبعی که IBM بود و من از اون تحقیق کرده بودم گفته شده بود که تا به حال نمونه عملی برای این هوش مصنوعی ارائه نشده و بیشتر به صورت نظری هست این مرحله از هوش عمومی یا هوش مصنوعی قوی. حالا فراهوش هم که کلا در اون مقاله ذکر نشده بود و یعنی ذکر شده بود ولی گفته بود که حالا اون آرمان ها هست و قصد دارن که به اون برسن، یک چشم اندازی هست که ممکن شاید نباشه. کاربردهای هوش مصنوعی در واقع میبینید که اولین و معمول ترین کاربردی که در فکر عموم افراد شکل میگیره ربات ها هستن. وقتی که از واژه هوش مصنوعی استفاده میشه مردم در واقع ذهنشون طرف ربات ها میره که به درستی هم به اون اشاره میشه. در قسمت بعد در صنعت پزشکی هست که میبینید حالا میتونه بخش آموزشش باشه، بخش حالا نگهداری باشه، بخش ریسرچ ها و پژوهش ها باشه و قسمت های مختلف. بخش آموزش هست که میاد و از ربات استفاده میکنن که یک مقوله ای را حالا آموزش بده. در قسمت ماشین ها هم میتونن حالا اون ماشین ها هوشمند بشن و حالا اون دیتایی که دارند رو با توجه به هوشی که براشون تعریف شده در موقعیت های مناسب حالا میتونن برای شرکت سازندشون ارسال کنن و حالا ماشین های خودران هوشمند هم میتونن از این دسته باشه. در قسمت بعد در زمینه رسانه های اجتماعی هست که میان و اون داده های عظیمی که در شبکه‌های اجتماعی هست رو با استفاده از هوش مصنوعی تحلیل میکنن و اون بررسی خودشون رو انجام میدن. در قسمت بعد حالا ما به اون زبانهای برنامه نویسی که معمول هستن و در هوش مصنوعی از اونها استفاده میشه اشاره میکنیم. زبان R هست، زبان پایتون، زبان لیسپ، زبان پرولوگ و جاوا. ما میتونیم از این زبانها به اون در واقع زبانهای بولد و پررنگی که در این صنعت ازشون استفاده میشه اشاره کنیم. در قسمت بعد هم حالا من اون منابع رو ذکر کردم و در قسمت پایانی ارائه خودم میام و حالا از رفرنس فرادست یک تحلیلی بود و اون تحلیل رو توضیح میدم. مفهوم عقلانیت در هوش مصنوعی در واقع 4 فاکتور داره که باید به درستی اونها رو تعریف کنیم. معیار کارایی چیه که اولین دسته فاکتور مفهوم عقلانیت هست. معیار کارایی در واقع اون معیاری هست که ما در قبال کاری که انتظار داریم هوش مصنوعی ما برای ما انجام بده بیایم و حالا به اون نمره بدیم. که شما حالا مثالی که هست فرض کنید یک جاروی هوشمندی هست که اگر شما بخواهید این معیار رو بر روی کمیت یا کیفیت قرار بدید، اگر کمیت باشه که حالا اون مقدار آشغالی که بیشتر بتونه این ماشین در واقع جذب خودش بکنه، شما فرض کنید که حالا یک ماشین در واقع میره و اون لوله جارو برقی که داره رو حالا درون یک زباله‌دان میذاره و آشغال بیشتری از ماشین دوم در واقع جمع آوری میکنه. خب پس این میتونه یک فیلتر نامناسبی باشه که ما بیایم بر اساس ظواهر و کارهایی که به صورت معمول برای اون دستگاه هست در نظر بگیرید. پس ما معیاری رو که برای کارایی اون ماشین در واقع در نظر میگیریم با توجه به محیط هست. مثالش چی میتونه باشه؟ حالا شما فرض کنید که اون تمیزی اتاق میتونه یک معیار با توجه به محیطی باشه که ما انتظار داریم اون هوش مصنوعی به ما جواب بده که هر اتاقی که تمیزتر بود اون معیار رو برایش در نظر میگیریم. دانش اولیه محیطی که از فاکتورهای عقلانیت هست چی هست؟ در واقع همون غریزه‌ای هست که در دنیای معمول هم از اون یاد میکنیم. شما یک بچه کوچکسالی رو فرض کنید که زمانی که نیاز به گرسنگی و
حالا تشنگی یا بیماری و مریضی پیدا میکنه، برای اینکه بتونه اون رو در واقع نشون بده میاد و از غریزه گریه استفاده میکنه و حالا مادر اون در واقع متوجه میشه که این فرد حالا اون غریزه‌ای که بروز داده گشنه‌اش هست یا یک سری چیزهای دیگه. این رو ما از غریزه یاد میکنیم. اعمال هم که همون درستی کاری هست که ما انتظار داریم با توجه به معیارهایی که براش تعریف میکنیم در خروجی اکشن مناسبی رو دریافت کنیم. رشته دریافت ها هم یک سری در واقع سنسورها یا ورودی هایی هستند که اطلاعات محیط رو برای ما دریافت میکنن و اونها رو ما میتونیم پردازشش کنیم. خب عامل هوشمند در واقع اینه که ما بر اساس اون رشته دریافت ها و دانش اولیه‌ای که از محیط داریم عملی رو انتخاب کنیم که به وسیله اون معیار کارایی مورد انتظارمون حد اکثر باشه. یعنی حد اکثر کارایی رو با توجه به اون اطلاعات اولیه و محیطی که داشتیم که در قسمت اول اشاره شد بتونیم به دست بیاریم اون بهترین کارایی برای ما هست. خب اینجا ما میایم و برای معیار کارایی همونطور که گفتیم اومدیم اون مثال رو زدیم و گفتیم که معیار کارایی نباید بر اساس نحوه رفتار عامل تعیین بشه و اون چیزی که در محیط مورد انتظار تعیین میشه باید مد نظر ما قرار بگیره. که گفتیم میزان تمیزی اتاقها میتونه فیلد مناسبی برای این دسته باشه. خب عقلانیت در واقع دو تا مفهوم داره که ما نباید اونها رو در واقع برداشت نادرست ازشون بکنیم. دانای کل عقلانیت با دانای کل در واقع متفاوته. دانای کل چه کسیه؟ دانای کل کسی هست که قبل از اینکه اون کار رو انجام بده نتیجه اون کار رو میدونه که دقیقاً چه اتفاقی میفته. حالا در مثال افراد هم بخوایم مثال بزنیم، شما فرض کنید زمانی که میخواید از چراغ آب پیاده رد بشوید، حالا اون خیابان رو بررسی میکنید، چراغ رو بررسی میکنید و حرکت میکنید. پس شما اون فکر و تصمیمی که داشتید به درستی با توجه به محیط خودتون گرفتید. حالا شما فرض کنید یک اتفاق نامعمولی میفته. حالا میتونه حالا یک شکستن یک درخت باشه یا اصابت شیئی با سر اون فردی که داره رد میشه. پس اون از نتیجه نهایی کار خودش عالم نیست و نمیدونه اون نتیجه چیه، حتی خود انسان. و دانای کل در واقع فقط خداوند هست که از نتیجه نهایی کار خودش در واقع مطلع هست و حکیم هست و ما اون رو دانای کل خطا میکنیم. کمالگرایی چیه؟ که این هم در واقع با عقلانیت نباید اشتباه بشه. کمالگرا یعنی کسی که یک کاری رو به بهترین نحو اون انجام میده که ما حالا هر چقدر هم اون سطحی که داریم بالا بره نمیتونیم بگیم اون کاری رو که انجام دادیم بهترین روش و بهترین راهکار بوده. پس اون هم فقط مختص به خداوند حکیمه که کمالگرا هست و هر کاری رو به بهترین شکل خودش در واقع انجام بده. در قسمت بعد میگیم عامل چیه؟ عامل در واقع با توجه به اون رشته های دریافتی که از سنسورها میگیرن در واقع یک اعمالی رو باید بر روی محیط ها انجام بدن که حالا بهتر میتونیم بگیم اون ورودی هایی که دریافت میکنن از طریق سنسورها بیان و یک اکشنی رو در محیط با توجه به اونها انجام بدن که حالا مثال های اون ربات های انسان نما، چراغ راهرو، ترموستات و غیره هست که میتونیم به این صورت که گفته شد اونها رو سنسور و عملگرها در واقع در نظر بگیری که پرسپتی که از اون محیط در واقع دریافت میکنن به وسیله اون اکتورها بیان و یک اکشنی رو بر روی محیط اعمال کنن که میبینید در اون عامل میاد و این پردازش انجام میگیره و حالا توسط
اکتورز ها میاد و اون کار رو انجام میده برای محیط. عامل و محیط حالا میتونه یک مجموعه ای از حالات باشه. شما زمان که میخواید این حالات رو در واقع پیاده سازی کنید، میاد و برای هر استیت یا حالتی که اون دیوایس شما یا هوش شما باید انجام بده، حالات مختلف رو پیاده سازی میکنید. که حالا حالت اول میگه که حالا اتاق A ما 2 تا اتاق داریم و حالا میاد و اتاق A کثیف، اتاق B کثیف. در حالت دوم میاد و میگه اتاق A کثیف و اتاق B هم کثیف، اما با این تفاوت که جارو برقی در اتاق B هست. و همینجور حالتهای مختلف رو ما پیاده سازیم. و اون عاملی که با توجه به محیط بود، میبینیم که زمانی که ما یک اکشنی رو انجام میدیم، اون محیط ما یک تغییری درونش ایجاد میشه. شما فرض کنید که ما اینجا در حالت یک اتاق A مون کثیفه، B مون هم کثیفه، ولی در اتاق A ما میایم عمل مکش رو انجام میدیم و به یک حالت دیگر از محیط در واقع تغییر حالت در محیط میشه و اتاق A تمیز میشه، اتاق B همچنان کثیف. و ما میریم به حالت بعدی از SI به SJ. در دنیای جارو برقی خب ما اون استیت هایی که تعداد حالاتی که میخوایم براش در نظر بگیریم، میان و از یک فرمولی در واقع استفاده. ما در واقع در قسمت اول میبینیم که 2 تا استیت تمیز یا کثیف بودن اتاق ها رو داریم. در قسمت دوم 2 تا استیت برای این داریم که آیا جارو برقی در اتاق A هست یا نیست. هست یا نیست، اینها هم 2 تا استیت هستند و تعداد اتاق ها هم مجددا 2 اتاق هست و تعداد کل حالاتی که برای این در واقع هوش در نظر گرفته میشه 8 حالت هست. میبینید 8 حالت پیاده سازی شد. به صورت کلی اگر بخوایم به صورت یک تابعی اون رو نشون بدیم، میتونیم بگیم مجموعه از دریافت هایی که ما از محیط داریم در خروجی میاد و یک سری اکشن هایی رو برمیگرده. یا فرض کنید اون عامل ما یک ورودی داره که ورودی ما یک رشته دریافت های از محیط یا پرسپت هایی هستند و زمانی که یک پردازشی بر روی این عامل انجام شد، اون خروجی که در واقع برمیگردونه یک اکشن هست که به صورت کلی همین صورت در واقع هست. اینجا شما یک در واقع مثالی رو مشاهده میکنید که این قسمت پرسپت های ما هست و این قسمت هم اکشن های. میگیم زمانی که در اتاق A هستیم و اونجا تمیز هست، پس میریم اکشن رایت رو اجرا میکنیم که این در واقع جارو برقی بره به اتاق سمت راست. زمانی که حالا این حالت دوم هست، در اتاق A هستیم و اتاق A کثیف هست، پس ما باید اکشن مکش رو انجام بدیم که اون آشغال هایی که در اتاق A هست مکش بشن و کشیده بشن. زمانی که در اتاق B هستیم هم به همون در واقع صورت ادامه میدیم. یک اکشن برای تمیز بودن هست، یک حالت برای تمیز بودن هست و یک حالت هم برای کثیف بودن. در این قسمت شما مشاهده میکنید که حالا گفته شده زمانی که در اتاق A هستیم و اون اتاق پاکیزه هست، میایم و صبر میکنیم، یه مدتی رو صبر میکنیم و بعد از اون مدت مجددا عمل اسکن رو انجام میدیم و بررسی میکنیم آیا مجدد اون اتاق تمیز هست. اگر تمیز بود میریم به اتاق سمت راست و در قسمت بعد حالا اول تمیز بوده بعد کثیف شده، حالا اون تایمی که مجدد ما این کار رو انجام دادیم و پس میایم عمل مکش رو انجام میدیم و اون اتاق رو تمیز میکنیم. حالا یک شبه کدی هم اینجا هست در انتهای این ارائه که گفته شده که حالا این شبه کد یک فانکشنی میتونه باشه که ما 2 تا در واقع ورودی داریم. اون رشته‌های ورودی ما یک لوکیشن یا موقعیتی که در اون جاربر قرار داده و یک استاتوس یا وضعیتی که اون اتاق داره. و
همواره اون ریترنی که اون خروجی که این تابع برمیگردونه اکشن هست. ما زمانی میگیم که اگر استیت اتاق کثیف بود بیاد و در واقع اکشن مکش رو ریترن کنه. در غیر این صورت اگر مکان اون جایی که جارو برقی بود A بود، یعنی در اتاق A بود، بیاد و اکشن رایت رو ریترن کنه که میره به سمت راست، و اگر ما در اتاق B بودیم سپس میاد و اکشن لفت رو در واقع برای ما برمیگردونه که ما میریم به سمت چپ. این در واقع یک شبه کد هست و اون چیزی که میخواستیم در اینجا توضیح بدیم. ارائه بنده هم تموم شد در اینجا. اگر سوالی نیست که من ریکورد رو قطع. خسته نباشید ای طالب. خیلی هم عالی. بچه از دوستتون سوال دارین؟ اوکی، بسیار عالی. خب آقای صباییان بفرمایید. از کلاس دیسکانکت شد. سلام، صدای من میاد استاد؟ بله بله من عذرخواهی میکنم یه لحظه نتم سریع رفت و اوکی، مشکل نداره. بفرمایید. من شروع میکنم. چون دیگه بچه ها خیلی تعریف کردن در مورد دیگه هوش مصنوعی چیه و این احساس میکنم همه الان خستم که من دوباره بیام بگم هوش مصنوعی چی بوده و اینا رو سریع میرم تا برسم بالا به اون مباحثی که یه چیزای اضافه‌ای گذاشتم. هوش مصنوعی هم آرتفیشال اینتلیجنس همون یه شاخه‌ایه که ما داریم تلاش میکنیم یه کامپیوتری درست کنیم که بتونه شبیه انسان فکر کنه، وظایف شبیه ما عمل انجام بده و تفکر کنه. و وقتی میگیم یه شبیه انسان فکر کنه، یا همونجوری که ما در گذشته شاید خونده باشیم که مغز انسان اول اطلاعات رو جمع آوری میکنه، بعد رفت بعدی اول جمع آوری میکنه، بعد از تجربه استفاده میکنه و بعدش هم به یه دانش میرسه، از اون دانش استفاده میکنه. توی هوش مصنوعی این به بخش‌های مختلف تبدیل میشه. یعنی مثلا جمع آوری اطلاعات میتونه با استفاده از پردازش تصویر باشه، پردازش سیگنال باشه اول، یا حالا به هر شکلی که ما یاد دیتا مدل باشه که بتونه اطلاعات رو جمع آوری کنه. و بعدش هم که شروع میکنه به تجزیه و تحلیل میرسیم به مبحث‌های ماشین لرنینگ و دیپ لرنینگ که بررسی کنه، یاد بگیره و اینا، یا از تجربیاتش استفاده کنه که تجربیات میتونه یا تجربیات خودش باشه یا اون دیتا مدل یا دیتا ست هایی که ما بهش میدیم. و برای رسیدن به دانش و اینا هم که دیگه دوباره تحلیل میکنه، دوباره مراحل دیپ لرنینگ و ماشین لرنینگ و در نهایت یک دیسیژن به ما میده واسه یک منظور خاص یا کار خاص. و نکته در مورد هوش مصنوعی اینه که اکثر اوقات، یعنی همیشه تقریبا، خیلی وابسته است به قوانین و رویه هایی که براش کدنویسی کردیم و براش مشخص کردیم. خیلی براش سخته بخواد از اون چیزی که ما براش تعریف کردیم، یعنی حالا چه یه هوش مصنوعی خیلی ضعیف بنویسیم چه هوش مصنوعی خیلی پیشرفته، این بخواد عوض بشه. من نمیدونم دوستان صفحه منو دارن، اگر ندارین بگین که من صفحه منو نداشته بودین اگه یه موقع، و یعنی صفحاتم عوض میشه. و نکته اینه که ما هنوز نتونستیم هوشی درست کنیم که مثل هوش انسان باشه و فقط داریم تلاش میکنیم توی این مسیر. سطوح مختلف همونجوری که بچه ها گفتن 3 سطح مختلف داریم حداقل تا الان، که artificial narrow intelligence و artificial general intelligence و حالا اون artificial super intelligence. نکته اینه که اولین نوعش که حالا قدیمی ترین نوعی هم از که معرفی شده
خیلی ساده است، بهش میگن همون، یا بهش ضعیف هم میگن، و در اصل میتونه یه تسک خاص، یه وظیفه خاص رو انجام بده، یه چیزی که براش فقط تعریف شده، از اون هیته اصلا دیگه نمیتونه خارج بشه. مثل هوش مصنوعی که هست و دیدیم برای مثلا بازی شطرنج انجام میشه، یا برای تصمیم گیری های داخل زمینه تجارت انجام میشه و اینا، یا حتی تشخیص چهره. یادمون نره که داخل هوش مصنوعی اون مرحله جمع‌آوری اطلاعات خیلی مرحله مهمیه، و مثلا ما میگیم تشخیص چهره، یادمون باشه قبل از اینکه ما تشخیص چهره رو بتونیم انجام بدیم باید بتونیم ببینیم. بنابراین خیلی از اوقات هوش مصنوعی با پردازش تصویر یا همون ایمیج پروسسینگ و اینا خیلی ادغام میشه، خیلی انگار خیلی با هم دیگه مچن و باید کنار هم دیگه باشن، و تنهایی بدون هیچ دیتایی نمیتونه کاری انجام بده یا بدون دیدن، و خیلی لازمه که از یه طریقی، حالا اینکه چه طریقی رو ما مشخص میکنیم، بتونه اطلاعات جمع کنه. واسه همینه مثلا من میگم میتونه از طریق پردازش تصویر تشخیص چهره انجام بده، پس جمع‌آوری دیتاش روی مبحث ایمیج پروسسینگ میده که اون خودش مبحث خیلی وسیعه در زمینه کامپیوتر. اینا مثالایی که همه دوستان زدن برای استفاده های هوش مصنوعی، رو مثالای ساده، تشخیص چهره، اطلاعات مالی و دخل و خرج و حقوق اینا رو بهش بدیم بهتون فرم مالیاتی پر کنم. تا این فرمالیتی بیشتر به درد کشورهای خارجی میفته، به درد ایران نمیخوره، چون ما اینجا همیشه با نامه‌نگاری و اینا انجام میشه، دقیقاً مالیات پرداخت نمیکنیم. و حالا برنامه‌ریزی های مجازی، اینجور داستانا. و اینم نمونه ای از پردازش تصویر و هوش مصنوعی. پردازش تصویر اول میاد، اون با استفاده از اون هوشی که خودش داره، واسه همون پردازش تصویر هم یه نوعی از هوش مصنوعی، تشخیص میده که چه جاهایی از صورت انسان رو میتونه استفاده کنه واسه اینکه بررسی کنه یک شخص. و حالا هوش مصنوعی با استفاده دیتا ست، دیتا مدل، که میتونه مثلا عکس مجرمای مختلف رو داشته باشه، نکات مهم رو برداره یا اثر انگشتار رو داشته باشه و اینا رو بررسی کنه ببینه کدوم شبیه ترینه. یا مثلا یه نوع خیلی ساده، شما از همین اسنپ خودمون استفاده کنین، یا همون همیشگی، یا پیشنهاد برای شما از یک هوش مصنوعی ساده استفاده میکنه واسه اینکه بسته به اینکه شما از چه نوع غذاهایی بیشتر سفارش میدین، چه نوع غذاهایی رو بهتر امتیاز میدین، از چه رستوران‌هایی بیشتر بهشون امتیاز دادین، حالا 4 دادین، 5 دادین، 3 دادین، اینا به شما باز هم پیشنهاد میده. و مثالایی که بازم بچه‌ها زدن من نمیخوام تکرار کنم، صرفا در حد اینکه مثلا برای فیلتر کردن اون اسپم هایی که ما داخل ایمیلمون میاد، مخصوصا توی جیمیل، مخصوصا توی حالا یاهو و اینا، و اینا هم با اینکه حالا ما گوگل و یاهو رو شرکت‌های بزرگی میدونیم، حالا حداقل یاهو دیگه الان نه ولی قبلا بود، و گوگل رو شرکت بزرگ میدونیم، هنوز این سیستم اسپمیش خوب کار نمیکنه. واسه همینه که هنوز حتی روی همین پاکسازی این باکس از اسپما داره کار میشه، که واسه همین استارتاپ های مثل هی میان، استارتاپ های دیگه میان که بازم این مشکل رو برطرف کنن و هنوز نتونستن برطرف کنن به صورت خیلی کامل. میرسیم بعدش به هوش مصنوعی عمومی، Artificial Intelligence، که میاد شبیه یک انسان میشه، میتونه دنیای اطرافش رو این سری درک کنه و هم سطح انسان فعالیت کنه. ما یادمون باشه هنوز به این دست پیدا نکردیم، یه سری چیزا ساخته شده، یه سری اتفاقات پیش اومده، ولی کامل به این نتونستیم برسیم. و جالبی این Artificial Intelligence اینه که با اینکه ما هنوز کاملا بهش نرسیدیم، از همین الان مخالفا و موافقای خیلی سرسختی داره سر اینکه میگن اصلا نباید به این برسیم. حالا چه گروه های مذهبی خیلی اعتقاد دارن به این نباید برسیم، چه گروه های نظامی تر که میگن ممکنه دچار دردسر بشه اگه این موقع ماشین بتونه درک کنه، شاید به جایی برسه که بخواد جای ما رو بگیره. بعضیا میگن که نه اینجوری نیست و اصلا ماشین به درکی شبیه درک خوب برسه اگر بتونیم یک آدم مهربان درست کنیم، پس میتونه داخل پیشرفت علم بهمون کمک کنه. یا مثلا پردازش تغییرات آب و هوایی و اینجور داستانا. و سیستم های هوش مصنوعی عمومی کارهای خیلی مهمی رو میتونن انجام بدن، کارهایی که ما تا حالا انجام میدادیم و میتونن جایگزین ماها بشن. خیلی از محققا و دانشمندان دارن تلاش میکنن شبیه مغز انسان رو درست کنن. که معروف‌ترین پروژه ها هم پروژه های شرکت IBM که حالا اونم داره مثل همیشه تلاش میکنه بتونه داخل این روند خیلی پیشگام باشه و به جاهایی برسه که بچه‌ها مثالش رو زدن. و مثلا این یکی از ربات هاییه که حالا میشه ازش سوال پرسید، باش صحبت کرد و جواب میده و واسه دیتا ستا و اینا یاد میگیره اخلاق شما رو، رفتار شما رو. و این هم مثال
رانندگی یک ماشین اتوماتیک، یعنی سلف درایوینگ کاره که با استفاده از حالا گزینه‌های مختلف مثل پرش داده اینجا از طریق گوگل مپ انجام میشه، بهش مسیر پیشنهاد میده و این خطهای کناره‌های خیابون رو تشخیص میده که الان چجوری باید انجام بشه، یا روی زمین نوشته، تابلوها رو میتونه بخونه و ببینه سرعت مجاز چقدره، حتی میتونه سبقت بگیره. ما اینجوری می‌بینیم سبقت میگیرن، تشخیص میده که اجازه داره سبقت بگیره. حالا نمیدونم قانون کشور اون اجازه میده از سمت راست سبقت بگیرن یا نه، ولی خب داره میگیره و اتفاقات مختلفی رو میتونه رقم بزنه که خیلی به پیشرفت جامعه کمک میکنه. و میرسیم به سوپرهوش مصنوعی که این اصلی ترین چیزیه که ما خیلی دنبالشیم واسه اینکه بهش برسیم و خیلی دست نیافتنیه، حداقل فقط همه دارن تلاش میکنن. و همونجوری گفتم چه آرتفیشال جنرال چه سوپر اینتلیجنس خیلی ها هم موافقشن هم مخالفشن و آزمونش هم آزمون تورینگ که یکی از دوستان بررسی کرد آزمون تورینگ دقیقاً چیه و میگن که یک آزمون تورینگ رو بتونن انجام بدن، حالا یک سوپر هوش مصنوعی، اون هوش مصنوعی رو میشه یک هوش مصنوعی خیلی کامل در نظر گرفت. این مبحثی که بین آدمای مختلف رقابت هست، حتی باعث تولید چندین و چند فیلم شده. معروف ترینش احتمالاً فیلم ترمیناتوره که همتون دیدین که در مورد هوش مصنوعی، سوپر هوش مصنوعیه که خراب میشه، تصمیم میگیره انسان‌ها رو کلاً محو کنه و روی کار خودش تنها بمونه. ولی فیلم سینمایی ترانسندنت هم یک سوپر هوش مصنوعیه که این سری کمک میکنه به انسان‌ها و حالا انسان‌هاست که برداشت‌های اشتباه میکنن. اگر این دو فیلمو ندیدین پیشنهاد میکنم ببینیدشون حتما، چون از زاویه‌های مختلفی هوش مصنوعی رو بررسی میکنن و میتونن جالب باشه در نوع خودشون. کاربردهای هوش مصنوعی خیلی زیاده، یعنی انقدر الان زیاد شده کاراشون که دیگه خیلی اوقات اصلا نمیشه متوجه شد که این کار داره هوش مصنوعی انجام میشه. یعنی مثلا ما غلطیاب گوشیمون رو میبینیم، مخصوصا حالا توی اگر کیبورد گوگل رو استفاده کنید، خیلی از اوقات شما کلمات مختلفی که مینویسید میبینید خودش میفهمه که شما میخواید چی بگی. یعنی انقدر شما رو پردازش کرده، از نوشتن شما درس گرفته و نگهداری کرده، میدونه که شما نظر حرف زدنتون چجوریه، نوع نوشتنتون چجوریه، هی کمکتون میکنه کامل کنید. یا تشخیص اعضای خونه، یا مثلا اگر یک سرچی در مورد یک مسئله انجام بدین، خب کلی نمونه های مشابه به شما پیشنهاد میکنه که ممکنه شما خوشتون بیاد. اکثر اوقات هم میبینیم که اون پیشنهادات خوبی هن. و مثلا حالا خیلی علم های مختلفی رفته، یعنی نقشه برداری، علوم فضا، اکتشافات نظامی، تشخیص صدا، گفتار و خیلی کارهای دیگه و بازی ها هم که یکی از بچه‌ها خیلی کامل توضیح در مورد هوش مصنوعی داخل بازی‌ها. یه سری کاربرد دیگه داخل حوزه سلامت، مثلا ایوین واتسون که میاد درک میکنه، پردازش وایس داره و میتونه مثلا با بیمار صحبت کنه، به جای دکتر اطلاعاتش رو بگیره، بعد زمینه‌های خانوادگیش رو بررسی کنه، با استفاده اطلاعات زمینه‌های منطقه‌ای بررسی کنه، زمینه‌های نمیدونم کشوری و کلی تغذیه و اینا، و میتونه یک سری پیشنهادات واسه درمان بده، پیشنهاد واسه کار بده، یا علت‌هایی بده که چرا مریض شده که حالا بقیه بدونن که دیگه این کارو انجام ندن که بقیه هم آسیب نبینن. توی حوزه کسب و کار روی سیستم‌های آنالیز و CRM خیلی کمک میکنه برای اینکه ببینه مشتری چی لازم داره و خیلی بشه خدمات بهتری ارائه کرد. توی آموزش و پرورش دارن تلاش میکنن، مخصوصا با کرونا خیلی این استارتاپ هایی که روی آموزش پرورش کار میکردن یکم شتاب گرفتن که بشه دیگه معلم لازم نباشه همه کارا رو انجام بده، اصلا لازم نباشه همه کارا رو انجام بده، نمره دهی خودکار بشه، درجه دهی خودکار، هوش مصنوعی بتونه درس ها رو به دانش آموز درس بده و معلم یک جورایی یک حامی اون گوشه، یک ناظر بیشتر میمونه. و خوبی اینه یک معلم مثلا سر کلاس 30 دانش آموز و 30 دانشجو مسلما نمیتونه به همشون در طی 1.5 ساعت 2 ساعت توجه کنه و توجه کامل بذاره و این ضعف‌های آموزش پرورش، ضعف‌های سیستم‌های آموزشی یا هوش مصنوعی باشه، هر دانش آموزی میتونه با توجه به توانایی خودش، سرعت خودش، درجه خودش، یک هوش مصنوعی یک شخص به عنوان یک شخص داشته باشه که اون بهش آموزش بده و نذاره عقب بیفته و خیلی بیشتر براش وقت بذاره. توی قانون و قضا وارد شده، توی حوزه اقتصاد مخصوصا الان که خیلی بازاراش داغه، چه بازارهای مالی فارکس، چه حالا بورس ایران هم بگیم خیلی چقدر دارنش کار میکنن، خیلی جذاب شده. و مبحث امنیت هم مبحث خیلی
جذابی توی هوش مصنوعیه. حالا چه در حد همین سنسورهای تخلف و سرعت و اینایی که داخل تهران انجام میشه که داریم، و چه در حوزه‌های خیلی که چند تا فیلم براتون میذارم. مثلا این یه ربات هوش مصنوعی که روی بازار مالی فارکس کار میکنه. این عکس رو من دیروز گرفتم و این ربات تا حالا میبینید که ترید هایی که تا حالا داشته، تجهیزاتی که تا حالا داده اکثرا مثبت بوده، یعنی اکثرا خیلی سودده بودن و ضرر خیلی کمی داشته، به صورتی که الان ما داخل این مارس گینش میبینیم داخل سال 2020 توی همه ماها تقریبا بین 3.5 تا 4% پیشنهادهای درستی واسه خرید و فروش به ارائه داده که خیلی هم مثبت، یعنی همیشه مثبت بوده، همه ماهاش سودش مثبت بوده، سود منفی خیلی پایین داشته. حالا این ربات از سال 2017 کار میکنه و از هر سال هی بهتر شده، یا 2021 ماه آخر خرابکاری کرده بود به خاطر اینکه حالا بازار مالی خودش فرو ریخت و اینا، ولی همین که یه ربات بتونه حداقل داخل یک سال این روند پیش بینی های ضرر و زیان خوب در حد 3-4% پیش بینی کنه، این میتونه یه رقم قابل توجه باشه. این یک مثال از هوش مصنوعی به پرداش تصویره که دعوا رو تشخیص میده، برای امنیت خوبه. دقت کنید اون بالا نوشته فایل دیتکتد فالس و وقتی که افراد شروع میکنن به درگیر شدن با هم دیگه سریعا میگه که دعوا تشخیص داده شد و به پلیس آلرت داده شد و حالا وایولنت هم تشخیص میده که در چه حدیه. وقتی فرار انجام شد و تموم شد دیگه به نظر که فهمید که نه تموم شد قضیه، و وقتی که دوباره یک دعوا میشه باز هم تشخیص میده. حالا دعوا حالتهای متفاوتی میتونه داشته، چه بالاخره اینا حالتهای مختلف، حالت قبلی همه سر پا بودن ولی الان 2 نفر خوابیدن و اینا رو بتونه تشخیص بده حالتهای مختلف یک دعوا شکل گرفته. و باز هم این هم یک مثال دیگه ای از هوش مصنوعی برای شناسایی اعتراضات، دعواها. من بزنم جلوتر، مثلا این با استفاده از یک درون، اینجا با استفاده از یک درون یا همون پهپادها یا هواپیمایی که 4 تا پره دارن یه سری فیلم برداری کردم و میخوان ببینم که دعوا رو میتونه تشخیص بده یا نه، که به موفقیت های خوبی هم رسیدن. این انسان ها رو تبدیل میکنه به حالت اندامیشون و با استفاده از اینکه بدون چجوری دو نفر میتونن برخورد داشته باشن اون دعوا رو تشخیص میدن. یعنی که الان تشخیص میدن این 2 نفر احتمالاً لیدرهای دعوا دارن دعوا میکنن و این خیلی مبحث جالبیه. فقط نکته‌ای که در مورد مثلا این استفاده هوش مصنوعی هست اینه که به درد همه کشورها نمیخوره، مخصوصا کشورهای سرکوبگر یا کشورهای دیکتاتوری که این ابزار به جای اینکه به نفع شهرونداشون استفاده بشه میاد به ضررشون استفاده میشه و خیلی کنترل رو شدیدتر و اینا میکنه. به صورتی که مثلا الان دولت آمریکا، حالا نه خود دولت، بعضی ایالت‌های آمریکا که این تکنولوژی تا حداقل تا یه جای پیشرفت کرده و قابل استفاده است اعلام کردن، بعضی ایالت‌ها اگر اشتباه نکنم مثلا نیویورک، مثلا ایالت واشنگتن، نه شهر واشنگتن، اعلام کردن که آقا اجازه استفاده از این تکنولوژی نداریم. چرا؟ چون که هنوز نمیتونیم تضمین کنیم که این تکنولوژی به نفع مردم و به ضررشون استفاده نشه و بنابراین فعلا اینو منع کردن استفاده از همچین تکنولوژی. این هم یه تکنولوژیه که از پردازش تصویر و هوش مصنوعی داخل حالا صدا سیمای ایران استفاده میشه. این نرم افزاریه که استفاده میشه و برای مثلا حالا به قول خودشون برای ناهنجاری های اجتماعی و اینا تصاویر رو بررسی میکنه، فیلم از جاهای مختلفی که فیلم ها رو گرفتن و مثلا پوشش های ناجور رو تشخیص میده که برای سانسور و اینجور چیزا استفاده کنن. و حالا اینم یه موضوع دیگه‌اش بود. و توی حالا حوزه های تولید هم برای اینکه وظایف انسانی رو انجام بدن، یا حوزه بیگ دیتا که یه مبحث خیلی مهمه داخل هوش مصنوعی و خیلی جالبه که میتونیم اطلاعات مورد نیازمون رو استخراج کنیم، حرکت بذاریم، استراتژیک بچینیم و خیلی کار مختلف. و یه جمله معروف اینه که مثلا what does Google know about you، یعنی گوگل چه چیزایی در مورد شما میدونه که ما تقریبا میدونیم شرکتی مثل گوگل و فیسبوک خیلی چیزها رو در مورد ما میدونن و استفاده میکنن، حالا چه به سود ما چه به ضرر ما. ولی خب اطلاعات زیادی دارن، واسه همین هم میگن که این تکنولوژی ممکنه خطرناک باشه و در آینده
قدرت دست شرکت ها بیفته نه دست دولت ها. من همین بود ارائم، خسته نباش. من در خدمتم اگر سوالی دارن دوستان. هستن شای سواییم، بسیار عالی. خب بچه کسی دیگه هم هست بخواد ارائه بده امروز؟ مصطفی درود. مصطفی من دو سوال داشتم. اینکه این هفته فقط در رابطه با همین کاربرد هوش مصنوعی ها بود و اینکه در رابطه با مقاله ها یه سوال ما داشت که فقط بایستی که راجع به اینترنت ارشد ما یه مقاله پیدا کنیم و خلاصه مطالب رو بگیم بهتون. سلام آقای مومینی، فقط صداتون اینقدر نویز داره، من اولی متوجه نشدم چی گفتید. اصلا اولین سوالم این بود که این هفته در رابطه با کلا کاربرد هوش مصنوعی ها بود دوباره این هفته مثل هفته پیش. آره این هفته که مثل هفته پیش بود، کلا تعریف هوش مصنوعی، کاربرد، پیاده سازیش، حالا مفاهیم پایه هوش مصنوعی بیشتر. هفته دیگه حالا من موضوعشو میگم، قرار در مورد یادگیری ماشین و این داستانا باشه. بعد در مورد تعلیقتون چی پرسیدید؟ تکلیف؟ در رابطه با تکلیف این بودش که در رابطه با اینترنت اشیا هستش که کلا ما در رابطه اینترنت اشیا یه مقاله پیدا کنیم، درسته؟ آره چون تا قبل از این اینکه الان موضوع بره سمت هوش مصنوعی فقط در مورد اینترنت اشیا تحقیق کردید، منم فعلا تکلیف شماره 1 رو فقط اینترنت اشیا گذاشتم. حالا تکلیف شماره 2 برسه مباحث گسترده‌تر میشه. درسته، تشکر. خیلی ممنون. خواهش میکنم. خب موضوع هفته بعد در مورد 3 تا مبحثه. حالا باز تو همین شاخه هوش مصنوعی هستیم دیگه، ادامهش در مورد یادگیری ماشین، یادگیری عمیق و بحث شبکه‌های عصبی نورال نتورک. حالا چون برای این 3 تا با هم مرتبط، در این مورد حالا هر کسی میتونه یه دونه مبحث رو در موردش تحقیق کنه. مثلا یکی میاد در مورد یادگیری ماشین تحقیق میکنه، یکی در مورد یادگیری عمیق تحقیق میکنه، یکی میاد در مورد نورال نتورک، شبکه عصبی تحقیق میکنه. به هر حال به نوعی با هم مرتبطن. یادگیری عمیق میتونه زیر مجموعه از یادگیری ماشین باشه و اصلا نوع پیشرفته تر نورال نتورک ها یا همون شبکه های عصبی باشه. و اینکه میتونید حتی ریز بشید در مورد یه مبحثی از یادگیری ماشین بیاین ارائه بدین. مثلا بیاین در مورد مثال الگوریتم‌های رگرسیون بیاین توی یادگیری ماشین بگید. به هر حال دستتون بازه دیگه در مورد این 3 تا موضوع. بعد از این جلسه بعدترش میایم در مورد تاثیر همین هوش مصنوعی یا حالا یادگیری ماشین و حالا یادگیری کلا همه اینا توی بقیه صنعت. حالا مثلا دوستتون امروز یه ارائه داد، مثلا در مورد در صنعت گیم صحبت کرد. حالا اینکه میتونه بیاد در مورد پزشکی صحبت کنه، که بیاد در مورد جغرافیا صحبت کنه، هر چیز. یعنی 2 جلسه بعد. حالا جلسه بعد که یادگیری ماشین و عمیق و نورال نتورک هاست و بعدم در پایان که بخوایم این بحث هوش مصنوعی ببندیم، میایم تو بحث دیتا ساینس، علوم داده. چون به هر حال ما دیگه بحث ماشین لرنینگ اینا رو میگیم، بعد دیگه خود به خود وصل میشیم به بحث علوم داده. و اون جلسه 3 هفته بعدم بشه علوم داده و دیتا ماینینگ و امثال هم، حالا متکاوی و تصویرکاوی و حتی میتونیم بحث بیگ دیتا اینا رو هم داشته باشیم. حالا در کل بحث علوم داده ما میذاریم کل عنوانش، دیتا ساینس. این از این. خب که سوالی داره حالا چه در مورد همین ارائه هفته بعد و چه در مورد تکالیفتون، اگر مشکلی در داره. تکالیف شما این هفته تا هفته بعد وقته، اما خب آقای سبایی هم نیست که سوال داریم.
دستتون بالا استاد بود. خسته نباشید. مرسی. در مورد تحقیقی که دادی که ببخشید صدا میپیچه فکر کنم. در مورد تحقیقی که دادین ما واسه یه تحقیق این مقاله ها در واقع اکثر این مقاله ها غیر رایگانن یا پولین و یا مثلا دسترسی خواستای دانشجویی میخوام مثلا داخل سایت آی اکسپلور باید دسترسی بدن دانش کرده ولی جواب نمیدن که مثلا به ما یه دسترسی بدن یا ما رو ثبت نام کنن که بتونیم به این مقاله ها دسترسی دانلودشون کنیم. برای این یه راه حل به ما میدین که بتونیم دانلودشون کنیم، حداقل پیجشون میگه 2 تا مقاله بود من می‌خواستم حالا اونا رو بگیرم بررسی کنم و اونا رو ارائه بدم ولی دسترسی به دانلود نداشتم و یا میگفت بعد مثلا $10 $11 پول بدی واسه همین دانلود کنی یا اینکه عضو مثلا رسمی چیزی باشی. صداتون قطع شده آقای صباییان، الان صدای منو دارین همه بچه‌ها؟ اوکی. شما سوال پرسیدین که بعضی مقالات پولی هن و چطوری باید دانلود کنین. من اینطوری فهمیدم. نگاه کنین میتونین از چند تا سایت کمک بگیرین. یه سایت روسی هست، من آدرسش رو براتون میذارم، خیلی خوبه تو این حوزه و لینک اون حالا صفحه رو میدین. حالا مثلا از آی تریپلی بوده، ساینس دایرکت بوده، حالا اشپرینگر هر جا بوده، لینک اون و مقاله رو میدین از نوار آدرستون به اون باکسی که داره و راحت دانلود میکنین. یه سایت داخلی هم هست، حالا شاید این سایت روسی برای هر کدومتون باز نشه، فری پیپر، از اینجا مقالات رو دانلود کنید. من این 2 تا سایت رو گذاشتم، به نظرم این 2 تا خیلی راحت و کاربردیه، به نظرم راحت میتونید باش کار کنید. یعنی اینکه لازم نیست من حالا بیام آموزش بدم که این چطوری دانلود کنید و اینا. به هر حال دیگه رشتهتون کامپیوتر رو راحت میتونید با این سایت کنار بیارید. این 2 تا سایت خیلی راحت میتونید هر مقاله‌ای در جهان وجود داره رایگان دانلود کنید. الان میگم یکیش داخلیه، ممکنه دیتابیسش قوی نباشه و مقاله‌ای که میخواین نداشته. اون سایت روسی همه رو در بر میگیره، به جز اینکه مقاله دیگه خیلی جدید باشه، مثلا تو همین ماه چاپ شده باشه توی مجله، خب به هر حال تا اونو بخوان هک کنن دیتابیسش رو جمع آوری کنن طول میکشه. اون سایت روسیه سایت خیلی معروفی هم هست. البته روس نمیشه گفت روسی، چون شخصی که این مسئول این سایته یه خانوم نمیدونم قزاقستانی ایناست، برای روس سواره و حتی یه جایزه از انجمن ملی آمریکا هم به خاطر اینکه کل دیتابیس علمی آمریکا رو هک کرد داره. برای همین دیتابیس های ریشه از آمریکا داره. این میتونه به شما کمک کنه. حالا من سایت دیگه ای مد نظرم نیست، چون دیگه از این 2 تا قوی تر نداریم. حالا داخلی اون فری پیپر خیلی قویه که خودش از همون سایت روسی فکر کنم API میگیره و اون سایت روسی که دیگه هر چیزی میتونین دانلود کنین. حتی یه سایت دیگه هم هست برای دانلود کتاب، میتونم بهتون معرفی کنم، اونم روسیه. مثلا بعضی کتابا که حالا قدیمی ترن نسبت، تو آمازون اینا اگه دوست دارین مثلا برین دانلود کنین بخونین، چون آمازون اصلا غیر قابل هکه، میتونین اینجا اسم کتاب رو سرچ کنین و دانلود کنین. اینم سایت بدی نیست. خب این از اینا. اگه سوالی دیگه تو این دارید بپرسید دیگه، هر سوالی دارید. خب از موضوع هفته بعدتون یادتون نره در مورد یادگیری ماشین، یادگیری عمیق و شبکه عصبی، این موضوعی که باید بیاین در موردش ارائه بدید و فکر کنم مبحث خیلی شیرینی هم هست و خیلی هم کاربرد داره برای آیندهتون. حالا کسایی که میخوان ارشد بخونن چه در خارج به خصوص، چون موضوعی که توی جهان خیلی محبوبه و رنک 1. حالا من خودم تخصصم توی این حوزه نیست، یعنی هوش مصنوعی زیاد کار نمیکنم، اما کسی که واقعا میخواد توی آینده از نظر تحصیلی و کاری به جایی برسه میتونه واقعا بره سمت ماشین لرنینگ. خیلی محبوب و پر کار بود. مرسی، خسته نباشید. اگه سوالی دارید بفرمایید، اگه نه که جلسه امروز رو تمام کنیم ان شاءالله تا هفته بعد.
چهارشنبه با ساعت 9. مرسی همگی، خسته نباشید. ارائه امروز خیلی عالی بود و تا هفته بعد خدا نگهدار همگی.